من توی 26 سالی که سابقه کاری داشتم توی 7 سازمان موفق دنیا هیچ وقت اون صنعت رو تکرار نکردم. همیشه از یه صنعت به یه صنعت دیگه رفتم. اون موقع استارت این داستان کوچینگ تو من خورد که من گفتم واقعا یعنی یه کوچ مگه چه کاری میکنه جز یه گفتگو. بست سلینگ آثر بودی، توی مجله CEO تودی فیچر شدی. چی شد اصلا افتادی توی بیزنس کوچ؟ همیشه واسم جذاب بود که یه چیزی که توی یه صنعت کار میکنه آیا توی صنعت‌های دیگه هم میتونه به کار برسه. وقتی 7 بار این کار کردم میدونستم که دقیقاً این کار شدنیه. ما از بچگی به دنیا اومدیم دیگه، ولمون کردن برو خودت پیدا کن، برو خودت پول در بیار. نه از اینکه چک چطوری امضا کنی یاد گرفتی، نه از اینکه چطوری فکر کنم یاد گرفتی. ما واقعا نداشتیم، کوچ نداشتیم. شما مدرک داشته باشی نداشته باشی، فکر کنی کارت درسته یا کارت درست نیست، هیچ کدوم از اینا مهم نیست. تنها چیزی که مهمه ریزالت و آوتپوت، یعنی شما واقعا چقدر بالته. چطور آخه تو میتونی بری ترینینگ بشی که کوچ بشی اگر کسی که داری کوچ میکنی جاش نبودی؟ کوچ فقط و فقط اجازه داره از مشتریش سوال بپرسه. خود مشتری به نتایجی که باید برسه خواهد رسید. نظرت در رابطه با اینکه AI این کارو به خوبی انجام خواهد داد نظر چیه؟ اون چیزی که مشتری نمیگه چجوری میخواد بگیره به شما جواب بده؟ تو چشم من نگاه نمیکنی، داری به در دیوار نگاه میکنی. بهم داره نشون میده که شاید این بحثو الان ادامه ندیم بهتر باشه. اون چیزایی هست که هوشمند مصنوعی نمیتونه پیکاپ بکنه. برگردیم به اون 10 تا بزرگترین اشتباهاتی که من دیدم. اولین و یکی از مهمترین همون برمیگرده به اوکی. آره داشتم راجع به همین ازتون پرسیدم که شما قبلا توی HR بودین. بله 20 سال از 26 سال سابقه کاری من تو HR بوده. 6 سال اول البته تو فروش بودم که بعدن که خواستم سویچ کنم بیام تو HR هیچ کی منو بازی نمیداد. گفتن شما میخوای بیای HR چیکار کنی اصلا؟ چه فایده ای داره واسه شما؟ آقا جان من دوست دارم، من علاقه دارم نیروی خودم و انرژی خودم بیارم توی بخش منابع انسانی که به قول معروف یه دونه اپورتونتی آدم بیشتر لازم نداره. یه نفر حاضر شد زیر بار این داستان بره ما استارتی با ما بزنه که اون شده کریر 20 سال تو HR. عالی. نوید من وقتی داشتم راجعت میخوندم میگم هم کتاب نوشتی، بست سلینگ آثر بودی، توی مجله CEO تودی فیچر شدی و ما ایرانی‌ها خیلی عادت نداریم بیزنس کوچ داشته باشیم توی اینداستری ما هم. چون هم از استارتاپ شروع کردیم، استارتاپ هم یه مایندست این داره که برو تو بازی رو شروع کن و بریز و بپاش و حالا بازی رو یاد میگیری. بنابراین داستانت خیلی برای من جالبه. چی شد اصلا افتادی توی بیزنس کوچ؟ یه چیزی قبل از اینکه این سوال جواب بدی بگم. من برای اینکه بتونم با یه آدمی مثل شما آشنا بشم و ازش تایم بگیرم، خب باید هم لاکی باشم و خوششانس باشم که به من وقت بدین و هم اینکه کلی باید هزینه کنم که با من صحبت بکنیم. این پادکست الان من از شما سعی نمی‌کنم سوالای خیلی چالشی بپرسم. من واقعا الان اینو یه جلسه جدی کوچینگ برای خودم می‌بینم، با این تفاوت که برام داره رایگان تموم میشه. بنابراین خیلی خیلی ممنون که دعوت من قبول کردین بیان اینجا و بیاین اینطوری با این سشن روبرو بشیم که این جلسه کوچینگ منه. اگه قرار باشه یه جلسه کوچینگ رو بتونیم رپلیکیتش بکنیم و اونطوری که میشه نشونش بدیم، این جلسه رو بکنیم. ولی خب قبل از این که حالا کسایی که دارن گوش میکنن باهاتون آشنا شن، خب من یه مقدار راجع بهتون خوندم و ریسرچ کردم، ولی این که از HR اومدین و داستانتون جالبه. آقا من میخواستم آدمای فروش خودمو بگیرم، بعدش چی میشه که یهو به کوچینگ تبدیل میشه؟ بله سوهل جان، اول این داستان بذار ازت تشکر بکنم که منو دعوت کردی تو این پادکست خوبتون شرکت بکنم. دومین کاری که میخوام بکنم، من پیشاپیش میخوام عذرخواهی بکنم از همه هموطنا و دوستان ایرانی که تو ایران زندگی میکنن و بزرگ شده ایران هستن، چون همینجوری که به زودی به این نتیجه خواهید رسید لول فارسی من هنوز به اون حدی نیست که لول فارسی شما و بقیه دوستان هست. من 37 سال زندگیمو خارج از ایران به سر بردم و بنابراین از الان میخوام معذرتامو بخوام که اگه کلمه انگلیسی یا چیزای دیگه تو این گفتگو وارد شد، به قول معروف چاره دیگه من نداشتم که به همینجوری اینو ذکر کردم. خیلی این پادکست عادیه. دومم مملکت مردم ما دارن الان عشق ابدی نگاه میکنن که توش همش انگلیسی دارن حرف میزنن، اونجا فقط به اونا گیر نمیدن، به ما گیر میدن. ولی نه، این پادکست اصلا رواله این قضیه. اوکی
اوکی. ببین سهیل جان، این داستان از 29 سال پیش شروع شد که من بعد از اینکه درسمو تموم کردم، یعنی مدرسه‌ام تموم شد، هیچ گونه علاقه‌ای به دانشگاه رفتن نداشتم و این یه سوال بزرگی بود و یه چالش بزرگی بود تو خانواده ما، چون مادر من ایشون دکترا داشت، پدرم من فوق لیسانس داشت، تمام فامیل ما یا دکترن یا مهندسن یا وکیلن یا به هر حال یه کاری هستن واسه خودشون و برای اونها یه علامت سوال خیلی بزرگی بود که چه جوری میشه که در این حالی که نمرات من خیلی خوب بود، مثلا جزو شاگرد ممتاز مدرسه حساب میشدم، چجوری شد که من یهو تصمیم گرفتم که نمیخوام مستقیم بعد از اینکه مدرسه‌مو تمام کردم برم به دانشگاه؟ و دلیل خیلی ساده‌ای داشت. دلیلش این بود که ببین، من از ایران که خارج شدم تو سن 13 سالگی، کلاس دوم راهنمایی ایران رو خوندم، اومدم آلمان. سال اول بدون که یک کلمه آلمانی صحبت بکنم منو گذاشتن توی مدرسه گیمنازیوم توی کلاس هفتم آلمان که خب چه می‌دونم، مثلا ما درس فرانسوی داشتیم که با آلمانی توضیح میدادن، بنده نه فرانسوی بلد بودم نه آلمانی بلد بودم، که سال اول من رد شدم. خب و مجبور شدم از گیمنازیوم بیام یه لول پایینتر، رفتم رئال شوله، یه مدرسه که مثلا یه لول سطحش پایینتر از گیمنازیومه. سال هفتم رو دوباره تکرار کردم. یعنی من از جمله تو این تیم بیلدینگ و اکتیویتی هایی که میکنیم همیشه سوال میکنیم که کی 3 بار تو عمرش کلاس هفتم خونده. هیچ کی حدس نمیزنه که من میتونم اون شخص باشم، اما واقعیت داره. پس وقتی من مدرسه‌ام تموم شد، 13 سال در از تو آلمان طول میکشه مدرسه شما تموم بشه، من 15 سال مدرسه رفته بودم. خداییش دیگه از درس و کتاب و مشق و این کارا یه جورایی بیزار بودم. واسه خودم تصمیم گرفتم که چرا من باید الان برم دوباره بشینم 4 سال دوباره مثلا فوق لیسانسمو بگیرم و اینا، بذار بریم تو بیزینس کار، بذار بریم ببینیم دنیا کاری چه چیزایی داره واسه کسایی مثل من. و 6 سال توی بخش فروش کار کردم. 3 سال اول توی بخش فروش کالاها. الان من خیلی دقت نکردم، اما ساز کفش شما رو میتونم به شما بگم، ساز شلوار شما رو میتونم به شما بگم، ساز تیشرت رو میتونم بهت بگم. توی بیزنسی که فشن بود و اکسسوری فشن، کپی و نمیدونم کمربند و این چیزا میفروخت. و 3 سال بعد از اون رفتم توی بیزنسی که ایونت و مارکتینگ میکرد، یعنی ایونت رو میفروخت. یه دونه مکانی داشتیم ما که مسابقه‌های گوکارت توش انجام میشد و منو کردن اونجا به عنوان ایونت منیجر، کسی که این ونیو رو در ساعتی که معمولا باز نبود واسه کسای معمولی که بیاد بلیط بخرن سوار گوکارت بشن، به کمپانی‌ها کرایه میدادیم با سود خیلی بالاتر، چون زمانی بود که معمولا از فسیلیتیمون استفاده نمیشد. 6 سال من این کار رو انجام دادم و یه چیزی که یاد گرفتم تو فروش اینه که شما مدرک داشته باشی نداشته باشی، فکر کنی کارت درسته یا کارت درست نیست، فکر کنی خیلی زرنگی یا زرنگ نیستی، هیچ کدوم از اینا مهم نیست. تنها چیزی که مهمه ریزالت و آوتپوته. یعنی چی؟ یعنی شما واقعا چقدر بارته. و چیزی که من خیلی دوست داشتم تو بخش فروش که تو بخش اچ آر کم کارم سخت شد، این بود که شما به راحتی میتونستی خودت مقایسه بکنی با تمامیت فروشندگان در سطح ملی، یا اگه بیزنس ما بین‌المللی می بود که نبود، در سطح بین‌المللی. بعد از 6 سال که من خواستم بیام تو منابع انسانی و واقعا این یه دونه سوژه دانشگاه بود. بعداً هم من رفتم دانشگاه، مثلا به قول معروف اون قول و قراری که به پدر مادرم دادم برآورده کردم و اینا، مدیریت بین‌المللی خوندم. یه دونه از بخش این شاخه مدیریت بین‌المللی بخش منابع انسانی بود، یعنی درس منابع انسانی بود. خیلی واسم جذاب بود. اصلا تا اون موقع من با منابع انسانی برخورد درست حسابی نداشتم. یعنی واقعیتش اینه که اون دوستانی هم که واسه من مسئولیت به عنوان منابع انسانی به عهده گرفته بودن خیلی نه جذاب بودن، نه مثلا کارشون انقدر قوی بود که من واسم جالب بشه که مثلا اونا دقیقاً دارن چیکار میکنن. anyway این علاقه جالبی بود برای من. و وقتی که من اون موقع سال 2002 فارغ التحصیل شدم و میخواستم بعد از درسم برم و استارت کریرم و تو اچ آر بزنم، یک نفر حاضر نبود منو تو اچ آر بپذیره. تو آلمان اون موقع، آلمان anyway کشور خیلی سنتی هست، اما یه جوری هم خیلی سیاه‌سفیده از نظر منابع انسانی و این چیزها. یه جوری سیاه‌سفید بود. رزومه من نگاه می‌کردم میگفتم ببخشید شما واسه پوزیشن اشتباه اپلای کردی، بیا ما توی بخش فروش واسه تو پوزیشن خیلی جالبی داریم. و همون جوری که امینم این رپر معروف میگه یه اپورتونیتی، یه شانس بیشتر از زندگی بس وقت آدم بیشتر نیاز نداره، این موقعیت واسه من جور شد. اسم رئیس هم میخوام بگم، اسم ایشون هست دنیا فخش، یه خانومیه که توی آدیداس اون موقع هد اچ آر بود و من استخدام کرد توی پایین ترین لول اچ آر که میشد.
تیتر من بود، سمت من بود اسیستنت HR منیجر، یعنی واقعا انتری لول HR. و چیزی که خیلی جالب بود برای من، به من گفت نوید ببین یکم استخدام تو توی سازمان آدیداس یکم ممکنه زیر سوال بره، بذار من و تو برگردیم به این داستان. اگه کسی حمله کرد به این قضیه و خواست به قول معروف تو رو چالش کنه یا منو چالش بکنه، تنها جواب من و تو این خواهد بود، اینه که در این حالی که تو رشتت منابع انسانی نبوده، سابقه کاری آنجرنی هم تو منابع انسانی نداری، تو تنها کسی هستی توی بخش منابع انسانی که کالاهای ما رو تا به مشتری‌ها فروخته و اینجوری ما اینو دورش میزنیم و میاریمش توی قضیه. که واقعیت داستان این بود که هیچ کسی به قول معروف به من هیچ بیسکویتی نداد واسه اینکه من 6 تا سابقه کاری تو فروش داشتم. از روز اول بعد خودم رو توی منابع انسانی نشون میدادم مثل اونای دیگه که 4-5 سال توی منابع انسانی کار کرده بودن. و اون استارت، اون پشن، اون انرژی، اون شعله که روشن شد 20 خورده سال پیش، 23 سال پیش، باعث شد که من یک کریر 20 ساله توی منابع انسانی داشته باشم و توی این 20 سال من توی 5 تا کشور اجازه کار و زندگی کردن داشتم و یه دونه از شانس بزرگ زندگی من بود که بعد از خیلی سال، بعد از 19 سال که از ایران خارج شده بودم، موقعیت کاری واسم پیش اومد و منو استخدام کردن از آلمان، از شرکت جنرال الکتریک اساینمنت بهم دادم به ایران و اون موقع من شدم مدیر ارشد منابع انسانی سازمانی به اسم BAT تو ایران که جزو یه دونه از افتخارهای منه که باعث شد که من نه تنها برگردم به کشوری که کشور خودمه و اونجا به هر حال به دنیا آمدم، 13 سال زندگی کردم، بلکه یه شانس دوم به من داد که برگردم و با تمام ملت، با تمام دوستان، با تمام فامیل دوباره بتونم یه رابطه برقرار بکنم و اون نیمچه فارسی که واسم هنوز باقی مونده برمیگرده به همین 2 سال. همه ما داریم خواندن حرف میزنیم دیگه. ببینم شما قبل از اینکه پس برین توی HR، یعنی واقعا از سیلز پا شدین، اینو بزنین، من این فروش نشه دوباره پادکست استودیو رو بعد رفت تو مخ من، اینو بزنیم شما نمیخوام بیفته تو تصویر رو باشه، ولی هر موقع راحت باشه خودشو بخورید. به جای که اسم پادکست ما رو بزنن از پادکست خودشون بزنن. شما قبل از اینکه پاشین برین توی HR و حالا به قول معروف تحصیلات دانشگاهی HRی نداشتین، قبلش یه مطالعه چیزی کرده بودین که وقتی داشتین رزومه رو میدادین، خب تو رزومه نوشته فروش و رفتین توی HR و اونجا اینجوری اکسپتتون کردن؟ من اتفاقا دلیلی که استخدامتون کردم دوست داشتم. شما تنها کسی بودین که با محصولی که دارن میفروشن آشنایین و به نظر من یکی از بزرگترین مشکلاتی که الان خیلی از کمپانی‌ها الان دارن اینه که حالا آدما شاید نیازی هم نباشه البته تو خیلی از جاها، ولی با اون چیزی که دارن میفروشن آشنا نیستن. مثلا من یه نمونه خاطرم هست، مثلا ما توی کمپانی که توی ایران داشتیم، ما بچهای برنامه‌نویسمون رو یا بچهای پروداکت یا بچهای مارکتینگ رو یک ساعتی همیشه میذاشیم توی کال سنتر تلفن‌ها رو جواب بدن که واقعا بتونن آشناشن با اینکه چه وزن و چه شرایطی رو بچهای کال سنتر دارن تحمل میکنن و چه جوری مشتریا اگر مثلا یه مشکلی دارن. من می‌خواستم اون داد و فریاد رو، یعنی مثلا به اون تیمی که توی محصول میگفتم این فیچر رو باید فیکس کنی، این باگر رو فیکس کنی، گفت حالا ما در هفته دیگه این رو فیکس خواهیم کرد، بیا اینجوری که آقا بیا تلفن رو بگی دستت، بیا احساس کن، بیا فیل کن که الان چه اتفاقی داره برات میفته یا اون آدما چه طوری دارن در رابطه پروداکت و محصول فکر میکنن که بعد بتونی خیلی شهودی بتونی به هممون با هم دیگه بتونی مثلا بحث کنیم. مثلا اینطوری آقا من نمیتونم با شما بشم حتی برین استورم بکنم چون شما اصلا در جریان نیستیم، واسه همین که همیشه با هم کلش داریم و چالش داریم و کل داریم. به خاطر اینکه من یه جایی با یه سری آدمایی نشستم صحبت کردم، شنیدم درخواستاشون رو میدونم، احساساتشون شنیدم، حرفاشون رو میدونم، ولی حالا که میخوام با شما صحبت بکنم شما از یه زاویه دیده دیگه میخواین خیلی تکنیکالی فیچرها رو بندازین عقب، اینا رو بنتشین جلو. منتهای مراتب آیا HR بودن هم کاتگوری محوره؟ آیا مثلا شما HR مثلا شرکت‌های مثلا کامرشیالین؟ آیا شما HR شرکت‌های تکی هستین؟ آیا شما شرکت‌های بله درسته، این یه واقعیتیه. ببین سوهل جان، یه چیزی که درباره کریم من خیلی شاید جالب باشه برای کسی که نمیدونن خیلی درباره من، همین سوژه کتاب خود منه، اینه که من توی 26 سالی که سابقه کاری داشتم توی 7 تا سازمان موفق دنیا
هیچ وقت، حالا جز اینی که 6 سال اول تو بخش فروش بودم، 20 سال آخر تو بخش منابع انسانی بودم، هیچ وقت اون صنعت رو تکرار نکردم. یعنی خداییش کار خودم سخت کردم. مثلا وقتی من از آدیداس مثلا بعد از 2 سال نیم اومدم بیرون، تصمیم گرفتم که بیام بیرون و جوینشم به یک کمپانی دیگه به اسم جنرال الکتریک که اون موقع جنرال الکتریک موفق ترین سازمان دنیا بود. توی S&P 500 یا S&P 1000 توی بزرگترین کمپانی‌های توی بورس آمریکا یه چیز هولوش 50-60% CEO ها رو میرفتن از جنرال الکتریک میدزدیدن، برای اینکه واقعا باور داشتن که اون چیزی که اینا توی سازمان جنرال الکتریک یاد گرفتن هیچ سازمان دیگه به اینا نمیتونه یاد بده. اما به دلایل مختلف جنرال الکتریک اصلا به درد من نخورد. خیلی فرهنگش آمریکایی بود، بیش از حد آمریکایی مثلا اصل بودن و در این حالی که من حالا با آمریکا مشکل دارم، نه خیلی دوستش دارم، اما واقعیت داستان اینه که وقتی فرهنگ سازمان یه جوری شروع بکنه به یه چیز خیلی سفت و سختی وارد بشه، خوشم نمیاد خیلی. و بعد از 8 ماه تصمیم گرفتم که این به درد من نمیخوره، اومدم بیرون و بعد از اون شانس به تورم خورد که منو توی آلمان استخدام کردم و بردن ایران و اونجا ادامه کار دادم. پس یه دونه از واقعیت کریر من اینه که من هیچ صنعتی رو 2 بار تکرار نکردم یا حتی 1 بارم تکرار نکردم. همیشه از یه صنعت به یه صنعت دیگه رفتم. و کار دیگه که انجام دارم اینه که تو بخش منابع انسانی هم خب پوزیشن‌های مختلفی هست دیگه. مثلا بیشتر این 20 سال من جنرالیست بودم، یه جوری مثل تنه اصلی درخت اگه شما بگیرید من رفتم بالا. اما بعضی وقتام تو شاخه‌های مختلف فعالیت داشتم. از جمله وقتی تو ایران بودم یه پست دوم بهم داد سازمان که باعث شد بیام دبی و برگردم و تو کل منطقه من بودم مدیر ارشد تالنت منیجمنت و این ریجن به اسم میدل ایست نورث افریقا 19 تا کشور مختلف بود که از جمله ایران هم جزو اون 19 تا کشور بود. پس من شاخه درختم از پایین گرفتم اومدم بالا و ساختم این درختو، اما همزمان به قول معروف اوکی بودم با اینی که تو کوچه فری یا تو شاخه فری برم، یکم هم مثلا 2-3 سال اونجا کار بکنم، دوباره برگردم به شاخه اصلی، اون دوباره بگیرم برم بالا. و یه جوری کار خودم رو سخت کردم، چون اگه مثلا من تو از آریداس میومدم میرفتم نایکی، یا از نایکی میومدم بیرون میرفتم پوما، از پوما میومدم بیرون میرفتم تو اسیکس، خب خیلی واسم راحت تر بود، چون کلیت اون صنعت رو حداقل آشنایی باش داشتم. تنها چیزی که باید به سرعت یاد میگرفتم فرهنگ اون سازمان بود، متدهای مثلا لیدرشپ اون سازمان بود. اما اینجوری من یکم کار خودم رو سخت کردم، اما جالبتر شد واسم این همراهی. این انتخاب شخصیتون بود که اینطوری باشه، یا واقعا مثلا شاید یه سری بندم تو قرارداداتون بود که اگر مثلا تو آیداس هستین تو پوما نمیتونین برین به خاطر اینکه تالنت‌ها اینور استخدام کردین یا سیستم اینور رو میدونین؟ شاید مثلا یه مقداری از این قوانینی که میذارن که نان کامپیت باشه. بله ببینید نان کامپیوتر توی اکثر کشورهای دنیا هیچ جلوی دادگاه هیچ فایده ای نداره. یعنی شما فقط نان کامپیوتر وقتی میتونین به زور اجرا بکنین که اون نیرویی که میگین آقا الان از آیداس اجازه نداری شما بری به پوما جوین بشی، خونش نشسته و شما حقوق و مزایای کامل ایشون رو دارین پرداخت میکنی که تو کمترین حالتی میصرفه واسه سازمان این کار بکنن. حتی ما هم داشتیم اینو تو قراردادمون که بله شما اجازه ندارین بریم، و رقیبامون هم تک تک اسم بندی کرده بودن تو قرارداد. جنتلمن اگریمنت بیشتر یه جوری حالت بیشتری اینی داره که این کار شما نکنین. حالا واقعیت داستانی که کلمه یکم به قرمه سبزی میده و anyway هم اگه همچین چیزی میشد من خیلی نگران اون داستان نمی بودم. اما نه، من همیشه واسم جذاب بود که یه چیزی که توی صنعت کار میکنه آیا توی صنعت‌های دیگه هم میتونه به کار برسه یا نه. چه چیزایی به عنوان یادگیری من میتونم از یه صنعتی به عنوان یه نالج، یه اکسپریانس بردارم، مثل یه سرنگ بکشم از تو این داستان به یه سازمان دیگه، به یه فرهنگ دیگه، به یه صنعت دیگه منتقل بکنم. وقتی 7 بار این کار کردم میدونستم که دقیقاً این کار شدنیه. و یه دونه از چیزایی که واسه خود من خیلی جذاب بود این بود که حتی اگه شما مثلا روش سازمان فارماسیوتیکال کمپانی یه دونه از 5 تا بزرگترین های دنیاست، تو سوئیس کار کردم واسهشون 3 سال. خودت سازمانه داروسازی اگه الان شما بریم پیش نوو نوردیس یا بریم پیش نووارتیس، در این حالی که همشون توی صنعت فعالن، از تک تک اینا اگه شما بپرسید میگن ما خیلی خواستیم، ما رو اصلا با روش نمیشه مقایسه کرد، ما رو با سانوفی نمیشه مقایسه کرد، ما رو با جانسون نمیشه مقایسه کرد. و تا یه حدی این حرف درسته ها، اما تا یه حدی هم این حرف درست نیست. چرا؟ چون که صنعت داروسازیه.
شما داری دارو تولید میکنی، به مشتریات داری میفروشی، دیگه خیلی پیچیده نکن. حالا اوکی فرهنگ شما شاید یکم اینورتره، پررنگتره، کمرنگتره، اینجوری اونجوری، اما واقعیت داستان اینه که من یه دونه از دلایلی که من خیلی موفق بودم تو کریرم این بود که من همیشه یه پرسپکتیوی، یه دیدگاه جدیدی می آوردم تو این صنعتی که من استخدام می‌کردن، که شاید اون کسایی که 20 سال بود تو اون صنعت سابقه کاری داشتن، 2 برابر من سابقه کاری داشتن، اصلا به فکر این داستان تا حالا نرفته بودن. چرا؟ چون با همچین چالشی اصلا مواجه تا حالا نشده بودم و بنابراین این به نظر من یه دونه از نکات مثبتی بود و خب میگم کار خودم یکم سخت‌تر شد، اما به هر حال کارمون یه جوری خرمون از پل بردیم جلو. تا چند سال پیش سرمایه‌گذاری تو طلا همیشه با دردسرای زیادی همراه بود. نگهداری فیزیکی طلا کار ساده‌ای نبود، نگرانی بابت دزدیدنش و گم شدنش همیشه وجود داشت و اگه سراغ طلای زینتی می‌رفتی بعد هزینه اجرت و مولات‌های بالای اون هم به جون می‌خریدی. اما امروز با ملی گلد این داستان کاملا تغییر کرده. ملی گلد یه پلتفرم قانونی و مطمئن برای خرید و فروش آنلاین طلای آب شده است که به شما امکان میده در هر ساعت از شبانه روز به صورت کاملا آنلاین و بدون نیاز به مراجعه حضوری معامله طلا انجام بدین. خرید و فروش در ملی گلد بدون اجرت و مالیات انجام میشه و تنها 0.5% کارمزد داره که جزو پایین‌ترین نرخ‌ها تو بازاره. طلای خریداری شده شما در صندوق امانات بانکی معتبر نگهداری میشه و اگه مایل باشید امکان تحویل فیزیکی طلا هم وجود داره بدون نیاز به هماهنگی قبلی و با مشاهده مشخصات دقیق قطعه طلا قبل از تحویل. فرآیند ثبت نام و اعراض هویت هم بسیار سریع و کمتر از 2 دقیقه بیشتر زمان نمیبره. اگه به دنبال یه روش ساده، امن و کم هزینه برای سرمایه‌گذاری تو طلا هستین، ملی گلد یکی از بهترین انتخابای موجود تو بازار امروزه. برای شروع کافیه به milligold.com بری و اولین خرید خود رو فقط با چند تا کلیک انجام بدی. چیزی توی دنیای HR دیدین که بعد تبدیل کرد شما رو پت اکزیکیوتیو کوچ رو بردارین؟ بله این داستان سالشو نمیخوام بگم چون مشخص میشه تو چه سازمانی بود، اما من مدیر ارشد منابع انسانی بودم. یه پروسه تو HR هست به اسم سکسشن پلنینگ، بعضیا بهش میگن تالنت منیجمنت، همش یکیه، که ما سال به سال با GM میشستیم و با تاپ تیم مرور میکردیم که مثلا اگه شما الان مدیر فروش سازمان هستین، کسایی که میتونن جایگزین شما باشن یک روز چه کسایی هستن و چقدر فاصله دارن تا بتونن خودشون به این صندلی برسونن. و بعض وقتا نیاز به دیولپمنت دارن، بعض وقتا نیاز به منتورینگ دارن، کوچینگ دارن و غیره و غیره. این داستان واقعی ها، یعنی ما تاپ تیم 12 نفره بودیم و وقتی که مدیر فروش یعنی سیلز دایرکتور اسلاید خودش رو شروع کرد به پرزنت کردن، اولین اسمی که پشت ایشون بود، یعنی ایشون به بقیه مدیران ارشد گفتش که این میتونه یه روز مثلا در 1 تا 3 سال دیگه خودش رو به پست من برسونه. مثل این بود که یکی شیپور جنگ و زد و همه شروع کردن اسلحه هاشون رو در بردن و شلیک کردن. یعنی یه حالتی شد که بعد از این بحث من گفتم خب دوستان به یه کافه بریک داشته باشیم، یه جوری اینا همه دوباره بیان به حالت معمولی برگردن، بتونیم به جلسمون ادامه بدیم. و دلیلی که 2 نفر از این تاپ تیم به خصوص خیلی بهشون این داستان توهین بود این بود که گفتن ببین این کسی که شما به عنوان جایگزین خودت الان میخوای مطرح بکنی، ما هیچ تردید و شکی نداریم که ایشون بهترین فروشنده سازمانه، اما از نظر لیدرشپ به هیچ عنوان ما هیچ وقت حمایت نمی‌کنیم از پروموشن این فرد، حتی یه لول بالاتر که همون لول شما باشه، اینجا یا هیچ جای دیگه. اینو شما به عنوان مسیج باید به این فرد بدیم و هیچ وقت این اتفاق تا وقتی ما تو این سازمان هستیم اتفاق نخواهد افتاد. اون 2 تا نیروی دیگه هم نیروی کلیدی این سازمان بوده. یعنی حالا چون مدیر آیتی ها کسی نبود که میگه حالا واسه خودش نظری داره به بخش فروش ایشون چه کار داره، بذار حالا مثلا نظر خودش واسه خودش نگه داره. که اون موقع من پیشنهاد کردم، گفتم خب اگه همه تو دیدگاه فروششون رو این فرد مثبتن، آیا اوکی هستین که ما یه کوچی واسه ایشون استخدام بکنیم که با ایشون کار بکنیم؟ گفتن چرا که نه. و همین کار اتفاق افتاد. یعنی من با 2 تا از مدیران ارشد منابع انسانی دیگه که آشنام بودن تماس گرفتم، گفتم یه همچین کیسی ما داریم، یه کسی داریم که KPI شو میکشه و از اونها همیشه بالاتره، سیلز دریونه، نمیدونم نامبر دریونه، تمام این خاصیت خوب فروش رو داره. متاسفانه اون چیزی که ما توی اسسمنت هوگن بهش میگیم دارک ساید ترید، اون سایه‌ای که همه ما پشتمون داریم، بعضی وقتا با این نورافکن‌ها میخوایم پنهان بکنیم از دیگران،
اینا یه جوری داره جلوی موفقیت این فرد رو میگیره. کوچ میشناسین که دقیقاً بتونه با یه همچین فردی توی همچین موقعیتی کار بکنه. 2 تا به من معرفی کردن، این 2 نفر رو ما ارائه دادیم به ایشون با این 2 نفر یه گفتگوی کوچیکی داشت و با یه نفر از اینا قرارداد بست و 1 سال رفتیم جلو. 1 سال بعد من یادم از سفر برگشته بودم، شب قبل از این جلسه تمام اسلاید کار واسه من فرستادن، تمام مدیران ارشد. نگاه کردم دیدم ای بابا، این مدیر فروش دوباره همون اسمی که پارسا گذاشت اونجا انقلاب شد، این دوباره گذاشته به عنوان ساکسسورش. یه درجه هم نزدیک‌تر کرد، گفته مثلا سال دیگه ایشون میتونه کار من انجام بده. از 3 سال شد 1 سال. زنگ زدم بهش گفتم ببین فلانی، یه جوری من نگران خودتم، برای خودم دیگه هیچ فرقی نداره، خودت دیگه میدونی چه کاری داری میکنی اینجا، اما یه جوری نگران خودم داستان نشه دوباره. گفتش که نه خیلی هم مثبته و خیلی هم دیولپمنتش خوب بوده و با این کوچ خوب کار کرد. گفتم اوکی، به قول معروف خود دانی. آقا روز بعد رفتیم، از 12 نفر تاپ تیم 2 نفر فقط عوض شده بودن. اون 2 نفر این 2 نفر جنگندم نبودن. ایشون این اسلایدش آورد بالا، یه نفر از این 2 نفر برگشت گفتش که منتظر بودم که مثلا نارنجک رو بندازه وسط بوردروم. گفتش که خیلی جالبه، من خودم یادمه که پارسال وقتی این فردو به عنوان ساکسسور شما آوردی تو این تیبل، من گفتم که به قول معروف روی جسد مرده منی همچین اتفاقی اگه بیفته باید بیفته. اما امروز من یه نظر دیگه دارم و نظر من اینه که آیا یه همچین پستی که مثلا شما داری واسه یه همچین تالنتی جذاب خواهد بود یا ما باید به پست خارج از کشور فکر بکنیم؟ منو میگی چی شد؟ توی فاصله واقعا 1 سال یه کوچ مثلا با این فرد بین 12 تا 20 تا جلسه اگه داشته باشه، یه اسسمنت هم از خودش انجام داده، شاید یه 360 درجه مثلا یه چند تا فیدبک گرفته، دقیقاً چه اتفاقی افتاد که این همون نیروه ها و سیلز پرفورمنسش هم دراپ نکرده که بگیم حالا یه سافتی شد و خیلی نرم شد و به قول معروف دیگه حالا پرفورمنسش که اومد پایین اما خیلی نایس و مثلا بهتر شد، مهربونتر شد. نه، این هنوز اون اجی که داشت توی سیلز نگه داشته بود و بهترم شده بود، اما یه جوری تونست با دیگران روابط برقرار بکنه که اون کسایی که دشمن ایشون بودن شدن فن ایشون، شدن آمباسادور ایشون، شدن به قول معروف حمایت کننده از ایشون. اون موقع استارت این داستان کوچینگ تو من خورد که من گفتم واقعا یعنی یه کوچ مگه چه کاری میکنه جز یه گفتگو؟ دقیقاً چه اتفاقی میفته بین این 2 نفر که چند سال طول کشید. خودم چندین و چند بار از انسترومنت کوچینگ به عنوان مشتری استفاده کردم. منم هر از گاهی جزو نیروهای تاپ سازمان محسوب می شدم و به این دلیل به من این موقعیت رو می دادن که تا وقتی که من آماده شدم که خودم برم دنبال این دوره، مثلا یه چندین و چند سال گذشت. اما وقتی که به این نتیجه رسیدم که کوچینگ میتونه یه چیز خیلی قوی باشه برای کسی که توی حتی سازمان داره کار میکنه، اون موقع من هیچ نظری نداشتم که به سازمان‌ها خداحافظی بکنم و بیام این کاری که الان دارم انجام میدم فول تایم انجام بدم. همیشه به دیدگاه من به کوچینگ این بود که میتونه منو یه نیروی بهتری بکنه و میتونه منو یه پدر یا همسر بهتری بکنه. همیشه من به کوچینگ اینجوری نگاه میکردم و این خیلی خیلی دیدگاه جالبیه، به خاطر اینکه ما هم نگاه که میکنیم به بزرگترین کمپانی‌ها و شرکت‌هایی هم که خیلی موفق شدن یا بیشترین بهترین مدیر عاملایی که خیلی موفق شدن واقعا کوچ‌های بزرگی پشتشون بودن. و شاید من اتفاقا چند بارم توی صحبتام توی این پادکست با بقیه اینطوری بودم که یکی از مشکلاتی که ماها داریم اینه که احساس رها شدگی خیلی میکنیم توی این دنیایی که الان هستیم. یعنی با توجه به تمام تغییراتی که تو دنیا داره اتفاق میفته و با توجه به شرایطی که اصلا ما داریم، ما از بچگی به دنیا اومدیم دیگه، ولمون کردن تو خیابون، برو خودت پیدا کن، برو خودت پول در بیار. نه از اینکه چک چطوری امضا کنی یاد گرفتی، نه از اینکه چطوری فکر کنم یاد گرفتی، نه از اینکه چطوری درس بخونم یاد گرفتی، نه از اینکه چطوری پارتنر پیدا کنم یاد گرفتی، نه چطوری با پارتنر رفتار کنی یاد گرفتی، نه چطوری با کارمندا صحبت بکنی، یا هیچ چی یاد نگرفتی. یعنی همه رو این که دیگه خودت دیگه مثلا مرام داشته باشی بری یوتیوبی نگاه کنی، کتابی بخونی، چیز نگاه بکنی مثلا شد. و ما واقعا نداشتیم، کوچ نداشتیم.
و انقدر این نداشتیم که یواش یواش یه مقداری هم یه صحبتایی مثلا الان اتفاق میفته که به خاطر اینکه توی دنیایی که هستیم الان یکی از راههای پول درآوردن و کارهای مختلف کردن اینه که دیگه خب الان داریم می‌بینیم مثلا همه دیگه مثلا تریدره ولی بیشترین درآمدش به جای که از ترید باشه از فروختن کورس و آموزش تریده. برای خیلی‌ها درسته ولی برای خیلی‌ها هم خب مثلا کار رو کردن اون نتیجه رو نداشته ولی گفتن خب بزن چیزی که من یادم بیام به بقیه یاد بدم. یه جریانی بود تو دنیای ایران مثلا ما استارتاپ که بودیم تعداد منتورا میگفتن از تعداد استارتاپ بیشتر، یعنی مثلا به شکل یه جوک شده بود این قضیه. بنابراین مثلا یه مقداری نسبت به داشتن کوچ و داشتن کسی که بتونه کمکت بکنه یه مقداری بچه‌ها خیلی گارد گرفتن تو دنیای استارتاپ به خاطر اینکه خیلی تو باید با شهودت میرفتی اینتویتیو مثلا میگفتی من میخوام این کارو بکنم و خیلی هم واقعا با یه سری از آدما صحبت میکردی که به عنوان کوچ باشن خیلی نتونستن کمکت بکنن که مثلا بگن باید این کارو کنی چون خودشون هم دیدی از اون بیزنس نداشتن این کارا رو هم نکردن و بعدش هم واقعا حرفا خیلی حرف کتابیه. یعنی مثلا تو واقعا اگه توی یه جلسه‌ای باشه جلسه خیلی هیتده و خیلی مثلا جلسه سنگین شده اینو من فکر نمی‌کنم کسی مثلا کتاب خونده بدون حرفی که خونده رو به تو بزنه بتونه مثلا کمکت بکنه. بنابراین من خودم سعی کردم مثلا شاید کوچ داشته باشم یا نه کوچ، حالا نه که خودم رفته باشم گرفته باشم ولی مثلا به من توی یکی از بیزنس‌های قدیمم که بودم آسان شده بود که مثلا بیاد دعوت منو شادو کنه یه مدت دور من باشه و بعد بیاد بعد من با خود اونم دعوام میشد اصلا بخاطر این قبولش نداشتی. شاید نمیدونم شاید بعد مرحله اول این که یه دونه کوچ داشته باشی قبولش داشته باشی. واسه همین فرایند این که یه کوچ پیدا کنی چطوریه؟ یعنی مثلا چی میشه که آدم میتونه یه کوچ پیدا کنه و بعد بیزنس کوچ پیدا کنه؟ معمولا ریفراله، معمولا یک کوچ دیگه به کوچ دیگه میگه و بعدش هم این که میخوام ببینم که مثلا کوچ داریم تا کوچ، یعنی منظورم که کوچ اگزیکیوتیو فرق میکنه با کوچ اینداستری این پوزیشن برای مثلا کسی که مثلا تو دنیای فارماسیوتیکال سی او کمپانی بزرگتره یا بقیه سی لول ها. این فرایند کوچ پیدا کردن چطوریه؟ چون من الان دیگه به شخصه دارم میرم که آقا من دارم این همه مثلا میریم باشگاه ورزش میکنیم، آره خیلی هم میخونی و استادی میکنی و سعی میکنی خیلی با پلن باشه ولی هر موقع که مثلا آن ان آف کوچ گرفتم مثلا یک کوچ یه ماهه خب مسلما آوتکام خیلی بهتر بود تو یه ماهی که من جیم کوچ گرفتم رفتم دقیقا. با مربی و فقط هم صرفا برنامه غذایی نبوده، مایندستی کمکت میکنه که بیشتر پوش کنی. خیلی دیوید گاگینزی پوشت میکنه که آقا الان باید چند تا دیگه هم مثلا ست بزنی، باید این کارام بکنی. یا دکتر رفتنم همچنین. و من اتفاقا احساس میکنم که الان مثلا توی استیجی هستم که سعی میکنم توی هر مرحله خودم رو تنها نذارم. میدونی دارم سعی میکنم که آقا مثلا اگر داری ورزش میکنی آقا کوچ جی ادعا نکن خودم میرم یاد میگیرم، مثلا که الان تو دنیا هستیم که همه چی هم هست باشه تا یه حد خیلی خوبی میری ولی من فکر کنم یه جای انقدی داره که تو میتونی با کوچ کار بکنی. برگردم به سوالم، اینی که نسبت به کوچ آدم‌ها خیلی گارد دارن به خاطر اینکه یه دوره مشاورین زیاد شده، چطوری میشه یه کوچ خوب پیدا کرد؟ بله ببین سوهل جان، اینو من البته یکم شرمندم که دارم الان اکرار میکنم، اینه که از اون 20 سالی که من تو منابع انسانی کار کردم 12 سال اول صحبت فرایند شد. تنها فرایندی که ازش استفاده میکردم واسه انتخاب کوچ اگه یاد بشه اون موقع من خریدار خدمات کوچینگ بودم، خودم که کوچ نبودم. پس بنابراین من دنبال یه کوچ میگشتم که بیاد مثلا با این مدیر ارشد با اون مدیر ارشد به اون بتونه کمک بکنه. وقتی که HR بودی؟ وقتی تو HR بودم. و تنها فرایندی که من ازش استفاده میکردم همین داستان ریکامندیشن یا ریفرال بود. زنگ می‌زدم به اون HRی که خودم قبولشون داشتم که در لول مثلا خود من بودن، میگفتم اینجوری همون جوری که با اون بابایی که تو سیلز کار میکرد تو بخش فروش کمک مثلا از یکی گرفتم
یکی رو به من معرفی کرد، یکی دیگر رو. این دوتا رو ما همیشه توی زمینه کوچینگ اینو ما میگیم همیشه جلسه اول مجانیه، برای اینکه اون کسی که میخواد تصمیم بگیره که آیا این کوچ به درد من میخوره یا نه، مثل فرست دیت همچین حالتی داره که باید 6 تا سوال ازش بکنه ببینه جوابش چیه، چی بارشه، چه کسی هست. میتونه تصور داشته باشه که تا آخرین سیکرتش هم واسه این کوچ باز بکنه، بذاره رو میز ببینه که چجوری میتونه کمکش بکنه یا نه. اصلا وقتی قبول نداره خب چه فایده داره، اصلا واسه چی قرارداد ببندن. پس این یه دونه از 10 تا ابزاریه که توی انتخاب کوچ خیلی میتونه. انتخاب دو طرفه هم هست دیگه، یعنی هم باید همیشه دو طرفه است. البته بعضی از کوچا اینو فراموش میکنن، همیشه فکر میکنن انتخاب با مشتریه، اما واقعیت این داستانه که خود من مثلا خیلی حالا این اتفاق نیفتاده، اما در چیز اخیر این اتفاق اصلا 2 بار افتاده که 2 نفر با من تماس گرفتن از یک کسی که خودم خیلی قبولش دارم و بعد از اون گفتگو اول من به این نتیجه رسیدم که من نمیتونم و نمیخوام به هر دلیلی به این نیروها کمک بکنم. برگردیم به اون 10 تا چیز و اینو اگه اجازه بدی من به عنوان هدیه به دوستان پادکست شما ارائه میدم. یه PDF که من این 10 تا فرایند یا 10 تا گزینه رو قشنگ باز میکنم، رو تک تک اینا مانور میدم و هر کسی که میخواد واسه خودش از خدمات کوچینگ استفاده بکنه میتونه مثل تول کیته، میتونه از این تول کیت استفاده بکنه و اون 10 تا به قول معروف فرآیند رو تک تک واسه خودش اسس بکنه بعد از اون گفتگویی که با کوچ داره. هر 10 تاش هم اینجا نمیخوام مطرح بکنم، اما ببین سوهیل جان، اولین و یکی از مهمترین همون برمیگرده به کوالیفیکیشن اون کوچ. خب الان من میدونم تو ایران فکر میکنم 4 تا حداقل 4 تا، شاید هم خیلی از الان از 4 تا بیشتر باشن، سازمانی هستن که دارن ترینینگ کوچینگ رو توی ایران الان آفر میکنن. خیلی از نیروام هستن تو ایران که دوست دارن مثلا کوچ باشن، میرن دوره میبینن و بعد از اون میان مثلا واسه خودشون رو میکنن به کوچینگ. چطور آخه تو میتونی بری ترینینگ بشی که کوچ بشی اگر کسی که داری کوچ میکنی جاش نبودی؟ خب دقیقاً دیگه. ببین یه دونه از فرآیند اینه که شما آیا دوره‌ای که دیدی اصلا دوره به درد بخور بوده یا نه. به عنوان مثال الان مثلا دوره کوچینگ هست که شما 2 ساعت آنلاین وقت میذاری، بعد از 2 ساعت مثلا $200 پول میدی، بعد از اون 2 ساعت واسه شما سرتیفیکت میفرستن میگن شما سرتیفاید کوچ تو این زمینه هستی. خب اونو بذار یه طرف، اون ور اند اون داستان یه بابای مثل من بهش نگاه بکن که من دوره کوچینگ من 3 سال بود تو 3 تا قاره و بیشتر از 100,000 یورو سرمایه‌گذاری نیاز داشت. خب وقتی شما این دوتا رو بغل هم میذاری به یه نتیجه میرسی دیگه که اون کسی که رفته 3 سال یه چیزی رو مثلا پیرو شده، یه 4 تا چیز یاد گرفته، شاید یکم قابلیتش بیشتر باشه از اون فرد. یکی دیگه از اون فراینده که میخوام ازش استفاده بکنم این سابقه کاریه. به خصوص توی این منطقه من اینو خیلی میبینم، نه تنها تو ایران اما توی خاورمیانه. اینه که مثلا منم توی ICF عضوم دیگه، میریم مثلا ICF اینجا ماهی یه بار یه جلسه میذارم به اسم کوچینگ کافه. کوچا رو میارم، مثلا یه حالت یادگیری داره، یه حالت نتورکینگ داره اینا. بعد مثلا من همیشه تو میزی که نشستم میگم خب اگه اونایی که نمیشناسم میگم دوستان شما چه کار میکنین، شما چه کار میکنین، هم کوچن دیگه. اکثریت برمیگردن میگن من اکزیکیتیو کوچم. میگم خیلی عالی. توی کافی بریک مثلا ازشون میپرسم که خب شما مثلا با چه کسایی کار میکنین، مثلا تو چه سازمانه الان سابقه کاری دارید به عنوان کوچ؟ کمپانی رندوم که من اصلا تا الان نشنیدم، لولا اصلا اکزیکیتیو نیست. چرا؟ چون تیتر اکزیکیتیو کوچ تیتری نیستش که پروتکت شده باشه، مثلا دکتر، مثلا روان شناس، روانکاو چیه دیروز ثبت کردی از فردا اکزیکیتیومون شرکت ری. و خیلی مهمه این برای اون کسی که داره انتخاب میکنه این کوچ به درش میخوره یا نه، که ببینه آیا سابقه کاری و سابقه زندگی اون کوچ به ایشون میخونه یا نه. نمیخوام بر علیه کوچ جوون الان یه چیزی بگم، اما واقعیت داستان اینه اگه من CEO 50 خورده ساله هستم، اگه من 20 خورده ساله الان دارم تو سازمان موفق بین‌المللی کار میکنم، اگه من تو 5 تا کشور تا الان زندگی کردم و کار کردم تو 7 از موفق ترین سازمان‌های دنیا، یه کوچی که تو یک کشور به دنیا اومده الان 24 سالشه، الان مثلا 1 سال رفته دوره کوچینگ دیده واسه خودش مدرک گرفته، حالا میخواد منو کوچ بکنه، آیا من سوددهی واسه من این رابطه خواهد داشت یا نه؟ آیا من میتونم حتی تصور بکنم که ایشون که تازه الان مثلا هنوز ریش سیبیلش در نیامده اصلا از دنیای من چیزی حالیش هست یا نه؟
پس این میتونه یه کرایتریا دیگه باشه، میدونی یکی از اون فرآیندهای دیگه باشه. و فرآیندهای دیگه هم هستش که از جمله ریفرال به نظر من خیلی مهمه. من همیشه وقتی با مشتری جدید دارم صحبت میکنم همیشه به اینا آفر میدم که من 3 تا از مشتری سابقم و شماره تلفن و به قول معروف کانتاکت دیتیلشون رو در جریان میذارم با اینا، با اجازه اون قبلیا، که اینا از اونها یه صحبتی بکنم و از اونها یه فیدبکی بگیرن که آیا نوید ناظریان به چه درد شما دقیقاً خورد، شما نتایجی که از این همکاری توی زمینه کوچینگ از ایشون گرفتین چه نوع بود، که بعداً خودشون به این نتیجه برسن که آیا مثلا همکاری با من واسه این فرد موفق خواهد بود، سوددهی خواهد داشت، به دردشون خواهد خورد، یا جوری که من دوست دارم به این داستان کوچینگ نگاه بکنم ارزشی به وجود خواهد اومد یا نه. بریم سراغ اون 12 تا پوینتی که گفتین شکل PDF توری میشه روی صحبت کرد. من الان خودم شخصا احساس میکنم خیلی خود من توی دوره ترانزیشنی ام و من احساس میکنم توی دوره ترانزیشن موندم از یه آدمی که شاید خودت عملگرایی و به اصطلاح دوئری و بعد یواش یواش تبدیل شدی به یه آدمی که حالا داری تیم منیج میکنی، یه سری آدم داریشون کار میکنی و این داستان. تو جلسات کوچینگ چه اتفاقی برای یه نفر میفته؟ یعنی الان فرض کنین من الان شما رو به عنوان کوچ دارم باهاتون همکاری میکنم. اولین قدمی که برمی دارین چه کاریه؟ ببین سوهیل جان، هر کوچیه به قول معروف برنامه خودشو داره و این یه دونه از چیزای جذابه توی زمینه کوچینگ. مثل یه پزشک که مثلا قراره الان شونه شما رو عمل کنه، خدا نکرده یه تصادفی بوده، یه اتفاقی افتاده که شما راه دیگه ای نداری جز اینی که این شونه رو عمل بکنی. من به شما قول میدم اگه شما برید با 5 تا از پزشک معتبر صحبت بکنی، حداقل 3 یا 4 نحوه عمل به شما ارائه خواهند داد. یکی میگه من اول مثلا این بالای شونت رو میشکافم، از نمیدونم با چیز میرم مینیمال اینویزیو به قول معروف خیلی جزئی میرم اون تو و روی میکروسکوپ این کارو انجام میدم، روی تصویر مثلا مانیتور این کارو انجام میدم. یکی دیگه میگه نه من اولد اسکولم، کل داستانو میشکافم، قشنگ مثلا بخیه میزنم، نگران نباش، خوبم جوش میخوره، هیچی هم مثلا بعدم معلوم نخواهد شد، من باید کلیت داستانو ببینم و من مثلا با 2 تا اسیستان خودم فقط کار میکنم، اینقدر باید هزینه عمل شما بیشتر خواهد شد چون این 2 تا اسیستان من خودشون در اصل میتونن عمل انجام بدن. اما این گروه تیمی ماست که روی این داستان میخواد کار بکنه. پس هر کوچی یه برنامه دیگه داره، یه جوری دیگه برنامه خودش رو میچینه. من یه برنامه‌ای دارم که تو این 11 سالی که الان به عنوان کوچ فعال هستم، تو این 11 سال هر سال من اینو تیون اپ کردم، یه جوری اینوریش کردم اونوریش کردم و به نظر من یه واقعیتیه که برداشت من از زمینه کوچینگ چیزی نیست که شما بری، یه مدرکی نیست که شما بگیری قاب کنی پشت دیوار واسه خود بزنی بعد بری همون کار رو همون جور ادامه بدی. من از وقتی که اون دوره 3 سال رو دیدم میتونم بگم بیشتر از 3 سال دوره های دیگه هم دیدم که یه جوری کمک میکنه به اون چیزی که یاد گرفتم. پس بنابراین من این داستان یادگیری تو تمام زندگی واقعا باور دارم، لایف لانگ لرنینگ، من باور دارم که این میتونه به درد بخوره. و اگه برگردیم به این برنامه‌ای که من در حال حاضر باش کار میکنم با مشتری خودم، به این میگم سیگنچر یه لانگ جرنی. چرا؟ چون اول کار وقتی من شروع کردم به عنوان کوچ فعالیت داشتم، شما میادی پیش من میگفتی که آره مثلا نوید جان من میخوام با شما مثلا این قرارداد 3 ماهه ببندم. گفتم چرا که نه، 5-6 تا جلسه با هم میذاریم، مثلا 2 هفته یه بار رو میریم جلو. شما اگه میادی پیش من میگفتی من بودجه من فقط تا 6 ماهه، میدونم شما مثلا 1 سال ترجیح میده کار کنم، من 6 ماهه میخوام با شما کار کنم. گفتم عیبی نداره، 6 ماه هم قبوله، بیا حالا شما فعلا 6 ماه با هم کار کنیم، بعدش هم خدا بزرگه. مثلا گرفتن کوچ چقدر داریم توی پادکست قیمت شما داریم میگی؟ خیلی از بچه‌ها دارن پادکست نگاه میکنن، داریم بهشون ایده میدیم کلا. بله ببینین سوهیل جان، رنج بین‌المللی با رنج ایران خیلی متفاوته ها، اونم دلایل خیلی واضح خودش داره که ریال به دلار و غیره. من میتونم به شما بگم چقدر من چارج میکنم واسه خدمات کوچینگم. این سیگنچر یه لانگ جرنی که من به شما دارم میگم در حال حاضر من $48,000 چارج میکنم واسه مشتری. 1 سال همکاری 39 ساعت
کوچینگ خالصه، به علاوه تمام چیزهایی که مابین جلسات داره انجام میشه. این مثلا یه دونه از پکیج‌های منه که 80% از مشتریایی که میان پیش من این مبلغو میدن و اینجوری با من قرارداد میبندن. اگه بریم برگردیم بگیم که خب این برنامه از چه، به قول معروف اگه این غذای خوشمزه باشه مخلفات این غذا چه چیزایی هستن و چه چیزایی توی این باید وارد بشه. توی 1 سال من با شما 20 تا جلسه وان خواهم داشت. جلسات منم جدیداً 60 دقیقه از قدیم 90 دقیقه میذاشتم و من به این نتیجه رسیدم که هرچی من بیشتر سابقه کاریم توی زمین کوچینگ داره بالاتر میره، زودتر میتونم مشتری خودم رو به سوددهی برسونم. بنابراین اون چیزی که مثلا فکر کنی الان شما دفعه اولت یا دفعه دومت میخوای موتور ماشینی بیاری پایین، وقتی روزی 5 تا موتور ماشین آوردی پایین بعد از 1 سال، خب خیلی سریعتر میشه داستان. در حالی که هنوز همون موتور و همون پیچیدگی رو داره، همون پیچ و مهره رو داره و غیره، اما واقعیت داستانی که و مهارت شما که بالا میره، به اون سرعت هم شما میتونی مشتری تو به سوددهی سریعتر مشتری برسونی. به عنوان یه متغیر، چون مثلا به قول خودت حالا موتور رو میاری پایین، هر بار موتور رو دیگه میشناسی و همه جاشو میشناسی، ولی یه آدم خیلی متغیر داره. یعنی میشه فرمول روش پیاده کرد یا روش روش پیاده کرد. از یه چیزای استفاده میکنی شما که این به این نتیجه میرسی. ببین اول کار اینه که اگه قرار بشه شما به عنوان مشتری بیاین با من قرارداد ببندین و سازمان شما اسپانسور باشه، یعنی چی؟ یعنی این شرکت هزینه کوچینگ رو بده، من همیشه 3 تا جلسه اضافه میکنم به اون جلسات وانوانی که با هم داریم. اولین جلسه من، شما، رئیس شما و همیشه انتخابی، اگه دوست داشته باشین شما HR شما رو هم دعوت میکنیم به اون جلسه و خیلی رک، خیلی شفاف درباره نتایج این کوچینگ با رئیس شما و انتخابی HR صحبت میکنیم توی یه اتاق، همه با هم. نه که من اول با شما صحبت کنم بعد برم با رئیستون صحبت کنم بعد برم با HRتون، نه همه قشنگ میشیم دور یه میز، میگیم خب به عنوان شما، از دیدگاه شما سهیل جان 1 سال از این قرارداد ما گذشته باشه، اون نتایجی که شما دوست دارین سهیل جان بهشون نزدیکتر شده باشه یا دستیابی داشته باشه، اونها چی هست؟ اینا رو به من میگن و شما اونجا هستی میشنوی. خب این خیلی مهمه. چرا؟ چون حداقل کاری که سازمان میتونه بکنه اینه که یه اینپوتی توی این گول ستینگ داشته باشه، توی این هدف گذاری به هر حال باید یه چیزی هم داشته باشه دیگه، یه حرفی واسه زدن داشته باشه. اینو ما 6 ماه بعد تکرار میکنیم، اما توی اون جلسه دیگه این نیست که خب حالا شما چه اهداف جدیدی میخواین توی این کوچینگ وارد بکنین. نه، اون موقع داستان میشه اولین فیدبک رسمی شما بعد از 6 ماه همکاری با من، که هم رئیس شما هم HR شما شروع میکنن یکی هم فیدبک دادن که بله مثلا این یه دونه از اهداف ما این بود، از سهیل جان اینو داریم خیلی بهتر میبینیم، اما هنوز به اون پررنگی که دوست داریم ایشون نرسیده، دوست داریم بیشتر مثلا تو این زمینه جلو بره. اینو عالی کاور شده و دیگه نیاز نیست رو این کار بکنید. و این سومین هدفی که ما با هم ست کردیم اول سال، ایشون خیلی هنوز فاصله داره. اگه میخواد تو 6 ماه آینده به اون هدف برسه، خیلی باید با خودش فشار بیاره. این میشه یه دونه پالچه که ما میبینم شما این ووپ به دستت بستی، این میشه یه دیتا پوینت خیلی مهم. چرا؟ چون ببینی اگه من با شما قرار 3 ماه ببندم، ما اصلا به این مرحله نخواهیم رسید. من با شما 5-6 تا جلسه چیزی مطرح میکنم، شما این چیزایی به من میگی، آخر داستانم واقعیت داستان اینه که شما نمیدونی آیا من خودم از A به B تونستم برسونم یا نه، اصلا چی شد. اما وقتی ما شروع میکنیم استیک هولدرهای کلیدی رو تو این پروسه وارد کردن، اونام میشن به قول معروف، اونام اسمشون زیر این داستان قفل خورده، اونام همبازی این داستان میشن. در این حالی که تنها چیزی که ما به اینها میگیم تو این جلساته، یعنی حتی اگه رئیس شما مثلا بعد از جلسه 5 ما زنگ بزنه بگه خب نوید جان سهیل جان چه جوری داره پیش میره، بگو ببینم یکم مثلا با هم چتی داشته باشیم. به HR یا خیلی وقت با این کار میکنن، میگن خب بیا نوید ما بین HR اصلا به کسای دیگه هم قرار نیست چیزی بگیم، بگو ببینم این GM این CEO چه جوری داره جلو میره. که همیشه من به اینا میگم ببخشید شرمنده، من با ایشون یه NDA نوشتم، امضا کردیم، با خونمون امضا کردیم که تنها چیزی که بین، یعنی هر چیزی تو این جلسات کوچینگ بین من و ایشون داره رد و بدل میشه، بین من و ایشون خواهد موند. خود ایشون هر چی دوست داره میتونه با هر کسی دوست داره شیر بکنه. از من چیزی برای گفتن انتظار لطفا نداشته باشین. خب این شد اول داستان.
اولین کاری که من با شما انجام میدم یه جلسه وانافه. من یه اسسمنت به شما میدم، معمولا هوگنه، اسسمنت هوگن، یه دونه از اسسمنت های قوی دنیا که شما این اسسمنت رو پر میکنی. 3 تا زمینه مختلف هوگن میسنجه: bright side, dark side, motives, values and preferences. این 3 تا بخش ما میذاریم رو هم. صرف اسسمنت هم هست، خیلی راحته. شما مثلا 45-60 دقیقه این سوالا رو جواب میدید. اینا فقط برای پرفورمنس درسته؟ یعنی اینا این کوچینگی نیست که مثلا بگی آقا من در زندگیم الان میخوام پیشرفت بکنم، با مشکل با نمیدونم پارتنرم هم دارم. اون گزینه من نیست. ببینی شما الان اومدی پیش جراح که میخواید شونت عمل بکنی، اگه زانوی پاتم یه درد و مثلا مشکلی داره، من متخصص میشناسم که به شما با کمال معرفی میکنم. اما این خیلی مهمه و این چیزی که خیلی از کوچا اشتباه میکنن. چرا؟ چون یه جوری درگیر این داستان پول درآوردن و اینان دیگه، شما نیچ داری، چپ و راست و بالا و پایین و لول پایین و لول متوسط و لول این ور و لول اون ور. خب نمیشه که اگه شما جراح این چیز خاص شونه هستی. الان فکر کن شما اسمتون هست تایگر وودز، وسط کریرتی، الان میدونی شما شونه رو باید عمل کنی، 10 سال هنوز داری واسه دادن تو این زمینه. اگه قرار باشه با یه جراح فقط یه بار این عمل رو میخوای انجام بدی دیگه، اون موقع میام پیش من. یعنی این خیلی مهمه که شما هرچی بیشتر توی این داستان خبره تر میشی و جلوتر میری، بازتر نکنی این گزینه کوچینگ، بلکه بسته تر بشه. پس بنابراین الان شما مثلا به عنوان مثال گفتی شما تو استارتاپ و صحنه استارتاپ هستی. من با استارتاپ فاوندرها به ندرت کار میکنم. اکثر اونایی که میان پیش من توی کورپوریت های بزرگ دارن کار میکنن، متوسط یا سایز بزرگ. سازمان بیشتر استخدام، یعنی هدف سازمانه که بیاد 50-50. چون 50% سازمان‌ها حاضر نیستن این مخارج رو کاور کنن. خود اون فرد انقدر زرنگی که میدونه کریرش انقدر واسش مهمه. مثلا سی او یه سازمان متوسط الان تو اروپا $1 میلیون مثلا حقوق پاداش سالیانشه. حالا مثلا $48,000 بیاد واسه به یه کوچ بده که 3 سال 5 سال 10 سال بهره ببره از اون، اصلا یه چیز خیلی ناچیزیه. پس بنابراین خیلی واسش مهم نیست. واسه اون مهمه که موفقیتش رو گارانتی واسه خودش بکنه، نه اینی که حالا مثلا بعد اینقدرم پول بدم به یه کسی که مثلا اینجوری. پس این برگردیم به اول داستان. شما یه 3-way conversation به این میگم که با رئیستون و HR انجام میشه. یه اهداف رو تعیین میکنیم. 2 تا 3 تا بیشتر من قبول نمیکنم. من دوست ندارم 26 تا KPI واسه ما تعریف بکنه که بعداً مثلا خودمو گیر بکنیم که آقا KPI 23 مثلا رسیدیم بهش یا نه. 2 تا 3 تا، اما چیزای درست حسابی یا چیزای سخت. بعد از اول داستان استارت اسسمنت شما انجام میدی، من اسسمنت رو برای شما دیبریف میکنم و اگه تو این پست چند ماه باشی، بعد از اون چند ماه یه پروسه 360 درجه به اسم شما من برای شما انجام میدم، با رئیس شما، با HR شما، با آیتی شما، با نمیدونم لیگل شما، تمام کسایی که باشون رابطه دارین و با 2-3 تا از کارمندایی که دارن به شما ریپورت میکنن. مصاحبه 360 درجه انجام میدم. تمامیت این 3 تا و یه مصاحبه دیگه با شما انجام میدم انفرادی، 4 ساعت طول میکشه. این مصاحبه رو ما توی همچین اتاقی انجام نخواهیم داد. یا میریم پای کوه، یا میریم لب دریا، یا میریم توی جنگل. یه مکانی که مکان محیط معمولی و عادی شما نیست و توی این 4 ساعت ما برمیگردیم به اولین ذهنیت و خاطره‌ای که شما از کودکی خودت داری و میریم توی پرایمری سکول، میریم توی سکندری سکول، میریم توی اولین دانشگاه رشته، میریم توی اولین پستی که شما داشتی، دومی و غیره. همینجوری فاز به فاز تمام زندگی شما رو مرور میکنیم. 5 تا سال بیشتر نیست. تو هر فاز همون 5 تا سال من شما میپرسم. شد اسسمنت هوگن، شد مصاحبه 360 درجه و شد این کلاینت لایف جرنی اینتیک بهش میگم، مصاحبه 4 ساعته. این 3 تا چیز رو من برمیدارم، میچینم بغل هم، از یه پروسه یه بابای استفاده میکنم. من بایاس خیلی دارم واسه دوستانی که دکترا دارن. دکتر رابرت هوگن اسسمنتی که ازش استفاده کردیم و این یکی انسترومنتی که اینا رو همه رو میگنجونیم توی اون یه جلسه 2 ساعته. یه بابایی هست به اسم دکتر بی جی فاک. ایشون استاد دانشگاه توی استنفورد. یه حالت استارت استاپ کانتینیو مانند، اما خیلی از این چیزا پیشرفته تره. تمامیت اینو من به شما به عنوان رودمپ 1 سال آینده ارائه میدم. یعنی هنوز ما ماه اولی اما تو ماه اول این قول من به شما میدم که شاید توی به نظر خیلی جوان میاد سال جان، شاید مثلا 30 سالت باشه بگیم
توی این 30 سالی که الان زندگی کردی هیچ کسی، حتی اگه همسر داشته باشی، حتی اگه پدر داشته باشی، حتی اگه دایی داشته باشی که خیلی بهش نزدیک باشی، هیچ وقت نتونسته تمامیت بود شما رو توی یه صفحه، توی یه وان پیجر به شما ارائه بده و همزمان این بشه رودمپ شما از good to great. خب و تمام کاری که ما در 20 تا جلسه 19 تا جلسه آینده که 20 تایی که مونده میخوایم با هم انجام بدیم اینه که جلسه به جلسه ما یه تلنگر کوچولو به شما بزنیم که شما یکم نزدیکتر به اون اهداف بزرگی بشی، اون 2-3 تا اهدافی که با سازمان شما طراحی کردیم. کلیت این جرنی 1 سال من اینجوریه. این اتفاقات میفته که برابر با 39 ساعت همکاری مستقیمه و خیلی از ساعت‌ها رو دیگه تو این حساب نمی‌کنیم که ما بین جلسات چه اتفاقی میفته، از ابزارهای دیگه هم شاید استفاده بکنیم و غیره. کاری که من دارم الان سعی می‌کنم بیشتر بفهمم اینه که هم کوچینگ چیست و چگونه کار می‌کند. یعنی این سال تو ذهنمه. پس نیش کاری که شما دارین می‌کنین تو کوچینگه که با افرادی که توی شرکت ها کار میکنن، معمولا تو لول اگزیکیوتیو. حالا استارتاپ ها ممکنه خوب فاندریز کرده باشن، پول دارن افورد کنن. بله و داشتم من مشتری استارتاپی داشتم حتی از ایران، کسی که الان سی او یکی از موفق ترین سازمان‌های دیجیتال ایران هست. این نوع مشتری هم من داشتم، اما من میگم اوتلایرن. فقط میخوام من 20% مشتری من هستم. من اصلا سوالم کمتر از این که حالا آیا اینا کوالیفایدن، بیشتر از این سوالات که این تیپ این آدما آیا متفاوته؟ آیا کسی که خیلی اوتلایر اخلاق و خصوصیاتش اصلا باعث شده که میخواد کار خودش رو بکنه، الفا خواسته بیزنس خودش رو ران بکنه، با یه کسی که خیلی آروم مثلا 20 سال مایکروسافت کار کرده، 10 سال مایکروسافت کار کرده، دونه دونه لدرها رو همینطوری رفته بالا، از جونیور رسیده به اونجا. میخوام ببینم آیا بین این دو تا تفاوتی وجود داره؟ کوچی که آدم میخواد پیدا کنه متفاوته و روشی که تو میتونی این کوچ رو پیدا کنی چطوریه؟ یعنی میخوام بگم که من باید کوچ متفاوت تری بگیرم نسبت به کسی که سطحی لول یک کمپانی خیلی بزرگتره، یا نه من میتونم همون کوچ رو داشته باشم که یه نفر دیگه هم داره؟ بله ببین سوهل جان، 2-3 تا جواب داره این سوالی که شما کردین. یعنی چند تا سوال بود در اصل. اگه بخوایم برگردیم به اون تیپی که شما مطرح کردی، گفتیم مثلا آلفا بشه. خب واقعیت داستان اینه که خود من بعد از همه آلفا ترم و بودم و خواهم بود، هیچ فایده هم نداره هر چقدرم خانومم به من تذکر بده یا بقیه دوستان به من بعضی وقتا یادآوری بکنن. ما یه تیپی هستیم و خیلی سخت میشه این تیپو شکاف بکنیم یه جوری یه تیپ دیگه بشیم. این یه واقعیتیه و میتونم بگم که چون من لولم به عنوان کوچ خیلی بالاست و با تاپ لول لیدرها کار میکنم، این یه چیز خیلی طبیعیه. یعنی من میتونم به شما بگم بدونی که حالا حساب کتاب کرده باشم، مثلا حداقل 80% مشتریایی که میان پیش من و من سالی هم مثلا با 20-24 تا بیشتر کار نمیکنم. CEO هم میتونه باشه یا نه؟ CEO هم میتونه باشه. آره الان 50% مشتریایی که میان پیش من CEO هست. و بعد این آدما با سوال میان پیش شما یا نه میان آقا من صرفا برای پرفورمنس کوچ میخوام؟ نه هم سوال دارن، هم اتفاقات عجیب غریب واسهشون میفته. بعضی وقتا الان من با یکی داشتم دیروز صحبت میکردم، ایشون توی سازمان LVMH کار میکنه، لویی ویتون و هنسی، که یه دونه از یعنی در اصل بزرگترین سازمان لاکچری دنیاست. اینا 75 تا برند مختلف دارن، از جمله دیور یه دونه از برندهای معروف ایناست، از جمله تیفانی یه دونه از برندهای معروف ایناست، از جمله میگم خیلی برندهای مختلفی دارن. ایشون 3 ماه پیش یا 4 ماه پیش از خارج از سازمان استخدام شده. خب با یه سی لول خیلی بالا. خب بعد از 4 ماه صاحب این سازمان تصمیم گرفته که یه لول مابین ایشون و خودش بکشه. ایشون الان داره به یکی دیگه ریپورت میکنه، در این حالی که با اون قول قرار اومده به سازمان جوین شده. یه سازمان دیگه که 12 سال کار کرده بود و خیلی هم خم و دولا میشدن جلوی ایشون، رها کرده اومده به هوای مثلا پروموشن بزرگتر، پست بزرگتر، کلیدتر توی سازمان خیلی بزرگتر و موفق‌تر. اما این اتفاق واسش افتاده. خب این یه جوری دنیاش دگرگون شده. من مثلا قرار بوده جلسه مثلا 4م بود با ایشون درباره سوژه X کار کنم، این اصلا سوژه X دیگه واسش مطرح نیست. پس این خیلی مهمه که به عنوان کوچ شما این فلکسیبیلیتی رو داشته باشی، بتونی انقدر به قول معروف فرم پذیری داشته باشی که درک بکنی آقا این مشتری که حالا میدونم 2 روز پیش قرار بود
امروز تو این جلسه تو این درباره این سوژه با هم صحبت کنیم. وقتی یه اتفاق جدیدی واسش افتاده باید اونو بیاریم وسط. این یه چیز. دومی چیزی که شما گفتی که آیا مثلا کسی که با این کار میکنه میتونه با اون تیپ هم کار کنه. ببین این اسسمنت و این 360 و این کلاینت لایف جرنی میشه یه آینه کاملا واضح برای من به عنوان کوچ. بعض وقتا یه زاویه‌ای واسه اون کوچی میاد بالا که خودش هم تا حالا بهش فکر نکرده بوده، خودش رو تو آینه از اون دیدگاه درست نگاه نکرده بوده. مثلا یه آینه پشت آینه میشه یا پشت کلهشو میبینه خدای من اینجا مثلا موهام یکم اینجوریه. پس اینم خیلی مهمه که شما بتونین این قابلیت رو به عنوان کوچ داشته باشین که تیپ اون فرد خیلی مهم نیست، لول و سابقه اون فرد مهمه و آیا شما تو اون لول با اون سابقه تا حالا کار کردی یا نه. این حرفی هم که میزنم خیلی دردسر سازه ها واسه خیلی از کوچ ها. من توی ایران با یه دونه از سازمان خیلی موفق داروسازی ایرانی دارم و 3 سال دارم کار میکنم. یه کار دیگه که من میکنم اینه که انفرادی کوچ نمیکنم، بلکه با کلیت تاپ تیم کار میکنم. یه مثلا 20% مشتری من اونجوریه، با کلیت تاپ تیم کار میکنم. یه دونه از اینا جی ام یه دونه دیویژن خیلی بزرگه، گفت نوید جان شرمنده اون اجاره قبلی که ما داشتیم پیشنهاد یه کوچ به من داد، یه خانم 24 ساله رو من ارائه داد، گفتش که ایشون شاید خیلی مثلا کوچ قوی هستن تو اینا. منم خب نمیخواستم ایشون ناراحت بشن، مثلا اون جلسه اول با اینا داشتم، بعد گفتم که نه مثلا خیلی به درد من نمیخورن. خب اون اجاری که یه آدمی که نزدیک 60 سالشه 35 سال سابقه کاری داره تو سی لوله 1001 مشکل باش دست و پنجه نرم کرده و تمام اسکارووندا تو صورتشه، یه موقع تو اینجا مو داشته الان اوضاعش مثل منه، نمیتونی با کسی که الان هنوز خونه با مامانش داره زندگی میکنه 1 سال تو زندگیش هنوز درست حسابی کار نکرده بیاره بگه خب این شریدم این کوچ خوبیه مثلا بیا با اینشون هم کار بکن دیگه. پس این برمیگرده به اون چیزی که الان میخوام به شما بگم. ببین مدالیتی کوچینگ هر کوچ متفاوته. مدالیتی من 3 حالت داره. اینم چیزی که میگم با ICF نمیخونه ها، من خودم تو ICF کوچ هستم. ICF میگه چی؟ میگه کوچ فقط و فقط اجازه داره از مشتریش سوال بپرسه و با سوال پیچای مهارت سوال پرسیدن کوچ خود مشتری به نتایجی که باید برسه خواهد رسید. بس سلام. چیزی که من میگم نه این درسته، اما 2 تا امای دیگه هم داره. من 2 تا مدالیتی دیگه هم بغل این 2 تا میچینم. یکیش میشه ادوایزوری، یکی میشه منتورینگ. چرا؟ وقتی من ببینید چی شده که الان من 50% مشتری من CEO هستن. خود من هیچ وقت نه جی ام بودم نه CEO. واقعیت داستانه الان من شدم CEO بیزنس خودم، بیزنس 1 نفره. خب اینا چی تو من میبینن که همه دارن میان پیش من و خیلی اول این داستان اولش استارت خود که الان به همچین حالتی رسید، مثلا 3-4 سال اخیر و این اجازه هست که کسی که میخواد مثلا شما رو به عنوان کوچ بگیره بگه آقا من میتونم با یکی از حتما من 3 تا کانتاکت دیتیل همیشه به هر مشتری جدید میدم، میگم و انتخاب میکنم اونا رو، میگم اینا کسایی هستن که حس میکنم دقیقاً نه تنها مثلا لولشون به لول خودت میخونه، بلکه اون چیزایی که سوژه هایی که با هم به عنوان کوچ و کوچی کار کردیم یه جوری شباهت داره با اون چیزایی که تو میخوای با من کار بکنی. برو با اینا صحبت بکن. معمولا با اولی صحبت میکنم، به من زنگ میگن ناظم قراردادتو بنویس. کافیه واسهشون، یعنی تمام اون دیتا پوینتی که میخواستن از اولین جلسهشون در میارن. اما برگردیم به این داستان که چی شد که این CEO همه دارن هم میان پیش من بیشتر میشن. اول داستان که من شروع به کار کردم به عنوان کوچ، بیشتر کوچی من HRD ها بودن. تمام مدیران ارشد منو انسانی چون گفتن تو دنیا ما رو میگیری، تو خودی هستی نوید، تو دقیقاً میدونی من باشه بدبختی های اینجا دارم دست و پنجه نرم میکنم. این من تو اصلا به این دلیل انتخاب میکنم. من با یه دونه CEO استارت زدم، یه دونه CEO نتایجی که میخواست به دست بیاره به دست آورد بهتر. این CEO توی یه سازمان خیلی موفق دنیا اسمش هم از ABB. اینا سال به سال یه ریتریت دارن که 22 تا CEO تو این سازمان از هر کدوم یه دیویژن دارن از خودشون. دوره همی دارن 2-3 روز مثلا یه حال کوچه دیگه میان و مربیای دیگه میان، اینا یه درباره استراتژی بیزنس صحبت میکنن غیره. اینا چیکار میکنن؟ بعد از اینکه جلسه‌های رسمیشون تمام بشه شروع میکنن با هم یه چای قهوه خوردن و یه گفتگویی دارن با هم غیر رسمی. توی اون گفتگوی غیر رسمی این مشتری من شروع کرد تعریف و تمجید کردن از این نتایجی که از این رابطه تونسته به دست بیاره
2 تا دیگه از اینا من زنگ زدن گفتن نوید اینجوریه، ما اسم و دیتیل شما رو از ایشون گرفتیم، شنیدیم ایشون خیلی راضی از همکاری با شما آیا حاضر هستی با ما بیایم مثلا قرارداد بندی؟ گفتم بله، اول صحبتمون رو میکنیم، اگه فکر کردم میتونم به شما کمک بکنم رو چشم. یکی شد 3 تا یکی 4 تا دیگه من رکامند دادن، 3 تا شد 17. اینجوری شد که این داستان به این لول رسید. پس بنابراین وقتی من میگم از این 3 تا مدلیتی استفاده میکنم، ببینید من به عنوان مدیر ارشد منابع انسانی توی اتاق بسته بودم با خود اون CEO یا با خود CHR رو تمام این انتخابا رو ما انجام میدادیم که کی قراره جی ام بعدی مثلا بیزنس بیتی تو ایران باشه، کی قراره بیا مارکتینگ دایرکتور جایگزینی این قویه بشه که الان قراره اسامنت بریش تو پاکستان باشه، از ایران قراره مثلا بره پاکستان، یا نه از آلمان قراره بره سوئیس و غیره. پس یه چیزای، یه اینسایت و یه سابقه کاری من دارم که میتونه موثر و مفید باشه واسه این فرد. حالا چرا من باید ایشونو 3 تا جلسه شکنجه بدم با سوالهای خیلی عجیب غریب و امید داشته باشم که ایشون به این دیتا پوینتی که واسه من خیلی واضحه، ایشون باید الان این کارو با رئیسش انجام بده اگه میخواد پروموشن بگیره؟ چرا من باید 3 تا جلسه شکنجهش بدم تا خودش به این نتیجه برسه؟ نمیخوام بگم فوری ارائه میدم بهش، اما وقتی دیدم 60 دقیقه این برابر کردیم، هنوز اصلا واسش واضح نیست این داستان، اجازه میگیرم، میگم سوهی جان اجازه هست، من از این قابلیت کوچم میخوام بیام بیرون، میخوام به عنوان منتور با شما صحبت بکنم. شما میگین چرا که نه؟ میگم ببین من با 20 تا امثال شما کار کردم، همه اونها این اشتباهی که شما الان میخواین انجام بدین به نظر من انجام دارن و اشتباه بوده، نتایجی که از این حرکت گرفتن به دردشون نخورده، برعکس داستان شده، به کریشون سرمه خورده. من اگه جای شما باشم اینجوری گفتگو رو با رئیسم باز میکنم. ایشون میگه اوکی، بعد برمیگردیم دوباره به کوچینگ. حالا خود ایشون مثلا اون پیچی که میخواد به رئیسش بکنه با من ریهرس میکنه، از من فیدبک میگیره و میره اون کار رو انجام میده. بعد از اون دوباره میاد تو جلسه بعدی میگم خب نتیجه گرفتی یا نه؟ اگه میگه نتیجه گرفتم، خیلی هم عالی بود، دمت گرم، عالی، یادگیری چی بود از این نتیجه؟ ببین این خیلی مهمه که بعضی وقتا مثلا بعضی از مشتریان من برای 6 ماه به تمام اهدافی که برای 12 ماه ست شده میرسن، اما دلیل این نیست که من میگم خب دیگه حالا ما این توپو ولش کنیم، رها میکنیم، واسه خودش میره یه گوشه. چند تا مثال برام بزنید، یه سوال بله. چند تا مثال برام بزنید، مثلا بله تیپ آدمایی که میان چه سوالایی دارن، چه گیرایی دارن، چه جوری مشکلشون حل میشه؟ یه مثالی که میخوام بزنم، یه سازمان بزرگ، 3مین سازمان سرمایه‌گذاری توی اماراته. اینا من آوردن توی سازمان، گفتن که نوید، و اولین باری بود که همچین کاری من انجام دادم. ببین سوال جان، معمولا منو وقتی میارن توی بازی که یکی این پروموشن رو گرفته، شما الان شدی سی او دیجیکالا، یا شما قرارداد امضا کردی ماه دیگه قرار مثلا استارت رو بزنی. خب بله من دارم. پس اینا منو آوردن، گفتن که بابایی که منو آورد چیف اینوستمنت آفیسر بود که میتونم بگم تا یه حدی از سی او سازمانم کلیدی تر این پوزیشن توی سازمان سرمایه گذاری، رئیس سرمایه گذاری کل سازمان. اینا وقتی با من قرارداد بستن 116 میلیارد دلار assets under management داشتن. گفتش که ببین نوید، ما خیلی تعریف تمجید تو شنیدیم، بک‌گراند چکت هم کردیم، رفرنست هم چک کردیم، همه اینا، ما هیچ فروشی لازم نداریم دیگه، تو به ما مثلا خدمات تو بخوای پیچ بکنی اینا، ما می‌خوایم تو رو بیاریم توی کار. تنها کاری که ما هست، تنها سوالی که از تو داریم اینه که آیا میتونی این کار انجام بدی واسه ما یا نه. گفتم چیه؟ گفت من 4 تا نیروی پتانسیال بالا دارم، هیچ کدوم از این 4 نفر توی تاپ تیم امروز صندلی ندارن، یعنی دقیقاً یه لول زیر اون چیزی که اینا بهشون میگن منیجمنت کمیتی MC، زیر MC قرار گرفتن. ما هم هیچ اطلاع یا آگاهی یا آینده بینی از اینا نداریم که آیا اینا خودشونو میتونن بکشن به یه صندلی تو با من هم رده بشن، یا اگه این اتفاق قرار بیفته تو چه زمانی، تو چه محدودیت زمانی قرار این اتفاق بیفته. کاری که ما از شما میخوایم اینه که با این 4 نفر قرارداد ببندی، هر جوری که خودت میدونی با این 4 نفر جلو بری، این قرارداد 1 ساله رو با اینا ببندی، آمادگی اینا رو واسه ترانزیشن به اکزیکیتیو لول بالا بیاری.
یعنی داستان برعکس شد. قبل از اینکه شما الان مثلا قرار بری هفته دیگه توی سال آینده توی المپیا شرکت بکنی، منو میاری که مثلا باد کار بکنم، اینی که من میخوام بدونم مثلا المپیا به درم من میخوره یا نه. نمیدونم چقدر طول میکشه تا خودم بتونم به اون لول برسونم، اما میخوام سرمایه‌گذاری بکنم. که خیلی جالب بود. یه دونه از این 4 نفر هیچ وقت من استارت نزد، تنها خانم من بود، 3 تا دیگه آقا بودن به دلایل مختلف. از این 3 نفر پس اهداف من خیلی واضح بود. قابلیت اینا رو واسه منیجمنت کمیته ممبر شدن بالا ببرم و اینا بتونن خودشون رو تو سازمان یه جوری نشون بدن، یا میخوایم مثبت بهش نگاه کنیم بدرخشن، که سازمان چاره دیگه نداشته باشه برای اینکه اینا رو پروموت بکنه تو اون لول. اینترست نداره این همچین چیزی. چه کانفلیکت؟ الان کلاینت و مشتری میشه اون مجموعه یا میشه اون شخص؟ برای من خیلی واضحه این داستان. مشتری من اون کسی که من دارم کوچش میکنم. هر کی به من پول بده هیچ فرقی واسه من نمیکنه. تنها سوددهی که برای من ارزشمنده اونی که مشتری از من داره میگیره. و پس یعنی این اتفاق میتونه بیفته که نوید پاشو بیا اینجا، ما میخوایم اینا رو دیولپشون بکنیم، بعد مثلا تو ممکنه برگردی بهشون بگی آقا این اصلا کوالیفاید نیستن، یعنی دیگه از اون جنبه کوچینگ برای اون شخص همون شده ادوایز دادن به اون منیجمنت تیم که آقا این کوالیفاید نیست الان بدین رولو بگیره. چرا این سوالو دارم میپرسم؟ به خاطر اینکه جالبه از بک‌گراند اچ آر میای و بعد داری این کار کوچینگ رو میکنی، به خاطر اینکه بعد از مدت زیادی که من خودم دارم با آدم‌ها کار میکنم تو شرکتم، کتابایی که خوندم، آخرش برای خودت شروع میکنی یه جمع‌بندی زدن، میفهمی که آخرش چه تیمی رو دور خود جمع کردی. مثلا یه جمله معروفی که هست میگن که CEO ها they are glorified recruiters، یعنی اینا آدمایی هستن که فقط تونستن بهترین تیم رو جمع بکنن، بهترین افراد دور هم جمع بکنن، یعنی تقریبا 70-80% راه رفتی. درست. بعضی موقع من با تمام این آدمایی که باشونم صحبت میکنم و اینا نگاه میکنم، حالا خیلی رخ موفقیت و اینا رو همه میگیرن، دمشون گرم، یعنی اینو به عنوان تیکه نمیندازم، ولی خیلی هم الان دیگه واقف و اورنسش رو دارن. خیلی جا لاکی شدی یه سری آدم با حالت افتاد به دورت. یه 2 تا آی سی ایندیویدوال کانتریبیوتور خوب اگه به تورت خورده بود، درسته، ممکن بود واقعا make it or break it برات باشه، یعنی بیا ممکنه بشه یا ممکنه واقعا نشه. و چیزی هم که من دیدم توی این مدتی که دنیای استارتاپ بودم، بیشتر کمپانی‌ها از داخل زودتر ترکیدن تا از اینکه حالا شرایط مارکت یا بیزنس یا یه اتفاقی یا یه کاری بکنه براشون، بگن حالا مثلا این نشد یا این اتفاق. بنابراین الان خیلی فوکس بیشتری، قبلا شاید بیرون قضیه رو خیلی سعی می‌کردی روش بیشتر کار بکنی، مارکتینگش رو درست بکنم، دیزاینش رو درست بکنم، از بیرون خوب به نظر برسم، هر چقدرم که تو حالا بلبشویه یه روزی رو درستش میکنم. به حال یواش یواش الان این بار دیگه از تو خیلی داری روی قضیه کار میکنی، تیمم خیلی خوب باشه، سر حال خیلی بچه‌ها باشن، این داستان ورک لایف بالانس که حالا من خودم هم اینطوری هم که آقا there is no work life balance، ولی منظورم نیست صبح تا شب بشی خودت زجر بده کار بکنی، که بعد بتونی یه لایف استایلی برای خودت درست کنی که در عین ریلکس بتونی کار کنی. اینه کلمه ورک لایف بالانس، نه که خستم زیر فشارم دیگه نمیتونم کار کنم همه چون داشتیم توی من میبینم خیلی از حرفا اگه روش مانو ندی و درست توضیح ندی آنطور که باید و شاید نه منظورت بود برداشت نشده. چرا حالا دارم راجع به این صحبت میکنم؟ اینی که بشه یه تیمی رو ساخت و میگم این پوزیشن مهمی، حالا شاید الان بگی کار منی نیست، ولی مثلا ما الان خودمون میخوایم یه سری آدما رو پروموت بکنیم، بعد اصلا کلا هم معمولا هم از داخل کمپانی پروموت کردن خیلی خیلی به مراتب بهتره تا اکزیکیوتیو یه سری آوتسایدر بیاری بکنی تو. ولی یه همچین سرویسی وجود داره اصلا واقعا که آقا یکی بیاد کل کمپانی رو الان یه بررسی بکنه. ما همیشه احساس تنهایی کردیم واقعا توی مثلا وقتی خواستی پوست بندازی انقدی همه چی برای ما شخصی بوده، یعنی من خود منم به عنوان یه آدمی که تازه دارم رشد میکنم انقدر همه شخصی، پوست انداختن خودمو ممکنه تا جایی که شده هی دست و پا زدم و اینا، ولی وقتی به تیم میرسه من خیلی بهش دقت نکردم. اتفاقا این چند وقت پیش داشتم رفلکت میکردم راجع به جایی که هستم،
بعد یواشاش دارم به نتیجه رسیدم مثلا خب تنها کار کنم. باشه چرا میخوای تنها کار کنی؟ تو که اینقدر از تیم صحبت. من اینجوریه که به خاطر اینکه من نمیتونم کنترل کنم روشی که بقیه میرن. اتفاقا الان شاید مثال خیلی خوبی باشه. الان داریم میبینیم که دنیا داره به سمت AI میره. حتی یکی از سوالی که از خواهم پرسید این بود که اتفاقا تیپ کارهایی که کوچینگ، حرف زدنیه، صحبت کردنیه، به مراتب الان خیلی راحت تر به توسط AI و جزء اولین شغلام اصلا ریپلیس به نظر من میشه. یعنی من الان شخصا مثلا واقعا با چت جی پی تی میتونم باهات آرگیو کنم دوید که کوچ دارم و کوچ خیلی خوبی هم دارم. میدونی از من سوال میپرسه تا صبحم بخوای به من بگی که نه ولی انسان بودن و اینا یه نکته رو داره، باز اینجوری هم که نه میشه حداقل اونم داری ولی اینم هست. میدونی یعنی واقعا یه کسی که خیلی حالا میتونی فعلا بگی بایسای خاص خودشو داره، هنوز به اون اسمارتی هیومن توی اون زیرکی‌ها هنوز شاید نرسیده باشه، ولی میتونی آرگیو کنی رسیده. ولی دلیلش این بود که من اینجوری بودم که به خاطر اینکه الان ای آی که داره عوض میشه، من خودم خیلی آپدیت کردم و سعی کردم خودم آپدیت کنم، ولی من نمیتونم خیلی پوش کنم تیممو بتونه خودشو با این قضیه وقف بده. و من بعضی موقع خیلی احساس میکنم که این فاصله هی زیاد میشه. الان که دارم با صحبت میکنم دارم بلند فکر میکنم مشکل منم، مشکل تیمه، یا مشکل اینه که شاید باید واقعا برای تیمت بتونی یه باجتی بذاری کنار برای هر کدومشون تک تکشون کوچ بگیری. علل خصوص که شاید تو استارتاپ الان به مراتب مهمتره تا یه کمپانی خیلی بزرگتر. بنابراین این دو تا فانکشن متفاوته. آیا فانکشنی که بیاد توی کمپانی فقط نگاه کنه به تو به تیم سی لول ریپورت بده که این آدم کوالیفایده که بره توی این پوزیشن، مخصوصا که اصلا هر بار تو یه نفری رو که از یه پوزیشن IC individual contributor ور میداری، کسی که داره کار میکنه، داره دیزاین میکنه، داره کد میزنه، ورش میکنی، مدیرش میکنی، هم اون کسی که مشکل ساز خواهد شد. اصلا 90% موقع مشکل ساز میشه. چون اولا اون فرد که اصلا منیجمنت رو دوست نداره و دوست داره توی دنیای خودش باشه و این کارا رو بکنه و تو وقتی این کارو میکنی یکی از بهترین آیسیات رو از دست دادی، کسی که میتونست برات کار انجام بده و تنش کردی به یه مدیر. یعنی دیگه بهره وریش از یه حالت کسی که داشت آوتپوت میداد یه مقداری کمتر میشه و بعدش هم به قول خود معمولا بیشتر موقع خراب میشه. آیا این دو تا فانکشن جداست؟ تو یه نفر رو بخوای کوچ کنی و یا یه تیمو یا بخوای به آدما ادوایز بدی؟ بله. ببین سوهل جان، اول کار شما گفتی آیا این کنفلیکت آف اینترست هست یا نه. ببین اولا که کنفلیکت آف اینترست این میتونست باشه اگه منم توی پروسه استخدام حرفی واسه زدن داشتم که ندارم. خب یعنی آیا این از این 3 نفری که به هر حال با من استارتش رو زدن شماره 1 واقعا قابلیت اینو داره که خودش رو توی منیجمنت کمیتی بتونه نشون بده یا نه؟ من این تصمیم رو نخواهم گرفت. اون چیزی که من میدونم تو اون جلسه اول من به این نتیجه خواهم رسید که آیا این شانسشو داره یا نه. اگه به نظر من شانسشو داره من این اسایمنت رو قبول میکنم. اگه تو همون جلسه 45 دقیقه هم بیشتر نیست، جلسه مجانی، من به این نتیجه رسیدم که ایشون فیکس مایندست داره، اصلا خیلی زیادی از خودش مثلا داره فکر میکنه، سازمان شاید یه دیدگاه دیگه، میگم شرمنده من به این یه دونه نمیتونم کمک بکنم. خب حالا برگردیم. ولی کسی که به سازمان این گزارشو میده تفاوت داره. نه من نیستم. اما ببین اون چیزی که شما گفتی یه خدمات دیگه است. من بعض وقت اون کار رو انجام میدم، به خصوص تو انتخاب CEO. انتخاب CEO یه انتخاب خیلی کلیدیه همونجوری که خودت میدونی و من چون توی بوردهای مختلف کار کردم، از جمله تو بورد ICF من 4 سال سابقه کاری دارم و تو HR کار کردم و کوچ هستم، همین رو بغلم بچسبونی یه نو برینر میشه که هر کی توی انتخاب توی لول های کلیدی میخواد تصمیم گیری بهتری داشته باشه از یه همچین ابزاری میتونه استفاده کنه، اما نه به عنوان کوچ، به عنوان یه اسسور. یه مصاحبه انجام میدم، یه اسسمنت رو از اون فرد میگیرم و با اون نیت و ذهنیتی که اسسمنت ریزالت و نتایج مصاحبه رو میرم با کارفرما یا هایرینگ منیجر شیر میکنم، اون فرد میدونه از اول. اون یه داستان دیگه است، یه ستاپ دیگه است. خیلی اتفاق بر من میفته که اینجوری هم کار میکنم با سازمان، اما نه تو این کیس، این مثالی که برای شما زدم. این 3 نفر با من استارتشون رو زدن. 6 ماه از همکاری ما گذشت. 2 نفر از این 3 نفر پروموت شدن توی منیجمنت کمیته. یکیشون واقعا یکی که خیلی خوشمزه واسم گرفت. گفتش که ببین نوید، من
اگه از خود من میپرسیدی 6 ماه پیش که آیا باور داشتم تو 6 ماه میتونم خودم به همجون برسونم، میگفتم نه. خودشو همیشه کمتر محسوب میکرد تا اون چیزی که واقعا قابلیت داشت و سازمان داشت از اون میدید. یکیشون شد چیف اینوستمنت آفیسر، رفت بغل همون بابایی که منو آورد توی سازمان، همرده اون شد. سازمان رو 2 تیکه کردن، گفتن یه تیکه کیک اون بابایی که منو آورد تو سازمان شد نصف کیک رو دادن دست ایشون، نصف کیک رو دادن دست ایشون. نفر دومم شد منیجمنت کمیتی ممبر، شد سی او اون ورتیکال اینوستمنت فرم. خب سومی هنوز پروموت نشد. 3 ماه بعد از 6 ماه گذشت شد 9 ماه. اولی که شده بود CIO نصف سازمان شد CIO کل سازمان. اون بابایی که من آورده بود تو سازمان شد دایرکت ریپورت ایشون. یعنی این از رئیسش هم رفت یه رده بالا، اول به مجموعه کمیته جوین شد، الان شده رئیس سابق خودش. دومی هم تنها لوکال از این طرف بود، اماراتی بود، الان شده کو CEO کل سازمان. سومی من که هنوز پروموشنشو نگرفته، اون خانمه که با من اصالتشو نزد، خانمه رو فرستادن تو یه دونه از این پورتفولیو کمپانیایی که سرمایه‌گذاری توش کردن، خیلی مشکل داشت. این خانمه رو کردن CEO اون سازمان و تمام پورتفولیویی که این خانم داشت منیج میکرد دادم به این کوچی سومی شماره من. و من میدونم، یعنی میتونم قول و قسم بخورم که اینم پروموشنشو خواهد گرفت. پس برمیگردیم به این داستان که حتی با یه فاکتور شاید مثلا کمتر از 20% شانس، یعنی که 3 نفر 2 نفرشون پروموت بشن تو این مدت همکاری، 2 بار پروموت بشن نه 1 بار، واقعا اگه خود از من میپرسه میگفتم شانسش خیلی پایینه. حالا شما فکر کن این 2 نفری که پروموت شدن یکی چند تا ریفرال به من دادن که با تمام آشناهاشون تماس گرفتن فقط برو ناظمیان قراردادتو بر. این واقعیته. هیچ من کار خاصی نمی‌کنم. من پرسامو خیلی شفاف واسه شما باز کردم. نه آره میدونم. منظورم در رابطه با کوچینگ نیست. میخوام ببینم تجربت کار کردن با آدما چی بوده. فکر می‌کنی که آدما از نظر ذهنی و منتالی قفلن، آدما شفافیت و کلاریتی فکر ندارن، تو کمک می‌کنی این اتفاقا براشون بیفته؟ آیا اصلا اینا تنجبله؟ یعنی مثلا طرف میگه من فکر نمی‌کردم اینجا باشم، یعنی چی؟ یعنی کجا بوده کجا رفته؟ اعتماد به نفسش نداشته به اونجا برسه؟ چه اتفاقی قراره تو دوره کوچینگ بیفته؟ میگم اتفاقی که قرار بیفته که تو این کیس خیلی واضح بود. گفتم ما میخوایم یه روزی امید داریم که اینا بتونن خودشون رو به MC برسونن. همین این اهداف بزرگ ما بود واسه این داستان که 2 نفر بعد از 6 ماه رسوندن خودشون رو به این داستان و 3 ماه بعد این 2 نفر دوباره پروموت شدن. پس میتونیم بگیم goals overachieved. آخه این میخوام ببینم اون گله مثلا چی بوده؟ یعنی آیا این گله تنجبل بوده که باید یه عددی میت بشه یا نه مثلا یه دیگه تمامیت داستانه. عدد که anyway اینو همیشه ما باید هیچ وقت فراموش نکنیم. کجا میفهمن از اینجا که بود رسیده به اینجا؟ ببین الان یه مثال خیلی ساده برای شما بزنم، این نمیخوام بگم به من هیچ ربطی داره ها. همین سازمان که 3 تا از تاپ لول لیدرشو به من داد واسه کوچینگ، با من وقتی قرارداد بستن 116 میلیارد دلار اسست آندر منیجمنت داشتن. 1 سال و 6 ماه بعد از اینکه با من کارشون تموم شد، یعنی 12 ماه قرارداد داشتیم، یکم بیشتر طول کشید چون اینا واقعا انقدر سرشون شلوغ بود، تو این 12 ماه نتونستیم 20 تا جلسه رو بگنجونیم، 6 ماه اضافه کردیم. اسست آندر منیجمنت اینا رسید به 259 میلیارد. نامبرشون رو همه‌شون اوور اچیو کردن، چون واقعا مثل سازمان بین‌المللی هستن میمونه. برام خیلی جالب همینه. چه اتفاقی توی این آدما به نظرت میفته؟ یعنی منظورم اینه که کانفیدنسشون رو بوست می‌کنی، میتونه اون باشه، میتونه میدی. شفافیت فکری باشه، میتونه آگاهی استراتژیک از خود و دیگران باشه، میتونه رابطه بندی بین خود و دیگران باشه، میتونه بیان کردن ایده هاشون باشه، میتونه انگیجمنت استیک هولدر کلیدیشون باشه که بهتر انجام میدن، و میتونه تمامیت اینها باشه. یه ذره از این، یه ذره از اون، یه ذره از اون، یه ذره از اون، مثل رفتن تو باشگاه. شما رو تکنیکت یکم کار میکنی، یکم رو قدرتت کار میکنی، یکم رو چه میدونم داون تایمت کار میکنی، یکم رو نوتریشنت کار میکنی. میبینی مثلا 3 ماه پیش داشتی 20 کیلو اینجا میذاره، الان داری 60 کیلو میذاری.
میتونی مثلا یه نمونه چند تا گلی که هارد کد مثلا رو کاغذ می‌نویسی، آقا من اگر با این آدم دارم کار میکنم هدف این است، یا فقط صرفا ایمپروومنت. یعنی منظورم اینه که این کلاریتی داشتن، شفافیت داشتن در این که من الان کوچ دارم. یعنی منظورم اینه که تو مثلا میتونی هدفت، حالا درسته که باشگاه رفتنم هدف میخوای و اگر هدف نداشته باشی احتمالاً که بهش نرسی خیلی زیاده ها. درسته. ولی خب مثلا میگه آقا دارم ورزش میکنم دیگه، حداقل دارم بهتر و بهتر روزانه میشم دیگه. کوچ داشتن توی دنیای بیزینس، چه زمانی میری سراغ کوچ اصلا؟ یعنی میگم برای همین دارم پرسیدم، میگم حتما باید بخورم به یک گیروداری که نمیتونم حلش کنم باید کوچ داشته باشم، یا یه آدمی که آلردی پرفورمنسش هم بالاست میتونه کوچ داشته باشه و کوچ نگه میداره یا تموم میشه دوره؟ چرا من بعد از یه سال همه رو به اونجایی که میخوام برسن و بیشتر میرسونم و بعد از یک سال قراردادمون تموم میشه و وقتی اون فرد، اون لیدر توی یه پوزیشن کلیدی بالاتر میره دوباره من زنگ میزنم. اینجوری الان من مثلا ریپیت کاستمر مثلا دارم که دفعه سوم من قرارداد بسته توی 9 سال، 3 سال یه بار پروموت شده رفته یه پست بزرگتر از اون پستی که قبلش میخواسته بهش برسه. یه مثال دیگه واسط میزنم سارا جان، شاید شفافتر بشه. توی یه سازمانی از تو همین دبی، سازمان گلوباله که تو آمریکا بیسشون هست، اینا ریجنال هد آفیسشون تو دبی و کل خاورمیانه رو کاور میکنه، یعنی عربستان و قطر و نمیدونم کویت و بحرین، همه اینا، مصر و اینا همش تو این خاورمیانه زیر مجموعه ایناست. توی جلسه‌ای که با هم داشتیم و CHRO اینا منو میشناخت از قبل، همون داستان ریفرال و ریکامندیشن حالت بود که شاید خیلی هم دقیقاً نمیدونست من اونجا چیکار میکنم، اما باور داشت که شاید من بتونم به این لیدر کمک بکنم. ایشون چیف سلز آفیسر منطقه بود، یه کسی بود که تمام تارگت های سلزش رو همیشه اچیو یا اوور اچیو کرده بود. چی شده بود؟ توی سازمان یه پست بالاتر از این باز شده بود، یعنی پست CEO یا پرزیدنت به اینا میگن توی این سازمان، پرزیدنت ریجن باز شده بود. با این نه تنها کسی صحبت نکرده بود که آیا شما هم شاید مثلا شانس داشته باشی، علاقه داری مثلا توی پروسه بری شرکت بکنی یا نه یا چی، واسه خودشون رفته بودن یکی از یه ریجن دیگه آورده بودن، از ایژا پاسیفیک گذاشته بودن جلوی این بابا، یعنی رئیس ایشون عوض شده بود. و خب خیلی هم ایشون خیلی آدم مغرور و خیلی مثلا آدم از خودش باور داره که همه کار از دستش برمیاد و تمام سیلزنامه رو به رو دوش ایشونه و همیشه اوور اچیو کرده و اینا، اینجوری مانند بود. وقتی ما اون جلسه اول رو داشتیم با رئیس ایشون که خیلی جالب بود، رئیس ایشون از فرانسه میاد و تو فرانسه توی ارتش سمت بالایی داشته قبل از اینکه به توی سازمان خصوصی شروع به کار بکنه، واقعا ژنرال مانند بود یا همچین حالتی داشت. این رئیس ایشون تو اتاق بود، ایشون تو اتاق بود، من تو اتاق بودم و CHRO ریجن. رئیس شروع کرد این گفتگو رو، گفتم که اینجوری و اینجوری، من با ایشون از شما اینپوت میخوایم توی این اهداف 1 سال آینده. گفتش ببین نوید، من میخوام خیلی شفاف صحبت بکنم که اسم فلانی هم گفت که اینم بگیره، حالا ایشون تو اتاق ها، اونم اینه که ما از ریزالت ایشون بیش از حد راضی هستیم و سلام. اگه قرار باشه این فرد توی یه پوزیشن بالاتر از این لولی که هست قرار میخواد برسونه خودشو، به هیچ عنوان با این قابلیتی که امروز داره نمیتونه به اونجا برسه. 2 تا مثال بزنم. توی تاپ تیم ما 12 نفریم. ایشون خودشو یک کله و گردن از همه اون دیگه بالاتر میبینه که از دیدگاه من کاملا چیز اشتباهیه، پوزیشن اشتباهیه. دومین چیزی هم که هست اینه که ایشون خودشو قاطی بقیه تاپ تیم نمیکنه. این مثل یه سوپر استار میمونه که فقط میره واسه خودش جلو گل میزنه اما پاس نمیده، اما به اونای دیگه کمک نمیکنه. ایشون هنوز درک نکرده که وقتی over and above sales impact از خودش نشون بده، ما شروع میکنیم به فکر کردن که آیا ایشون به درد پوزیشن بزرگتر میخوره یا نه. جلسه نیم ساعته ما بعد از 5 دقیقه تموم شد. جنرال بلند شد خدافیزی کرد رفت، CHRO هم یه جوری سرخ و سفید شد تو این جلسه. 5 دقیقه بلند شد رفت، من موندم و ایشون. عینکشو گذاشت کنار، گفت من نمیدونم اینجور چی شد. این سخت‌ترین جلسه بود که من تو عمرم داشتم. اصلا همچین انتظاری نداشتم که من بهش گفتم ببین فلانی اوکی میگیرم، یکم خیلی شد
رک بود واسه این داستان، خیلی شفاف بود. اما این بهترین حالته. چرا؟ چون رئیست میتونست الان بیاد اینجا 4 تا چیز، یه شیت ساندویچ بده، 4 تا چیز نایس ازت بگه، یه چیز به درد نخور وسطش بذاره، دوباره 4 تا چیز نایس ببنده بره. منو تو شروع کنیم یه چیزایی معروف دارن که اصلا به دردت نمیخوره. اگه هدف تو پروموشنه، هدف رئیس تو هم اینه که یه چیزی از خود نشون بدی که پروموشن بگیری، خب این میشه هدف ما دیگه. چیز دیگه نداریم روش وقتمون هدر بکنیم. 1 سال کار کردیم و جالب بود بر من. بعد از 6 ماه خیلی باور از خودش داشت که همه ریزالت این چیزایی که رئیسش ازش خواسته تونسته نشون بده و بیشتر بهتر. رفتیم تو جلسه، رئیس اومد و گفتش که نمیخوام انکار بکنم که ایشون داره رشد میکنه تو این زمینه، اما خیلی هنوز جا داره واسه رشد. بلند شد رفت. اینو میگی؟ مثل اینکه یکی پتکو برداشته بود تو سر بود، یه کله کوتاه‌تر شد. یعنی چی؟ این اصلا فر نیست. این چه جوری همچی قضاوت الکی میکنه؟ همه تاپ تیم الان با رابطه خوب دارن. CHR رو به من تعریف و تمجید کرد. همین بابا CHR از من تعریف تمجید کرده اخیراً تو جلسه به من آوارد دادن واسه نمیدونم کالابوریشن چی که من گفتم ببین ناراحت نباش، ما اینو به عنوان یه راکت ازش استفاده میکنیم. چرا؟ تو اگه فکر میکنی الان 0 به 100 هدف ما بود به 80 رسیدی، رئیست الان گفت به 40 رسیدی. خب ما 6 ماه هنوز داریم با تمام این اینسایت، تمام اون آگاهی که تو الان از خودت داری یا از دیگران و از کمک من، ما میتونیم تو رو به اونجا برسونیم. باورت نمیشه سهیل، جلسه 12 تا جلسه بیشتر قرارداد با من نرسن. تو 12 ماه 12 تا جلسه بیشتر بوک نکردم با من، با اون بانافا. جلسه 10 بود، زنگ زد به من شب، زنگ زد صداش میلرزید، گفت نوید همین الان از آمریکا با من تماس گرفتن، پروموشن بزرگ من اومد. ببین تو اولین چیزی که بهش نیاز داشتی، این از خودش باور داشت، بیش از حد از خودش راضی بود، بیش از حد از خودش باور داشت که من حق مسلمه منه که برم یه لول بالاتر. اما وقتی تمام سازمان یه دیدگاه دیگه داره، ما باید چیکار بکنیم؟ اون دیدگاهی که تو از خودت داری و اون قابلیتی از خودت داری باید یه جوری به اون دیگه بتونیم منتقل بکنیم که اونا هم به اون دیدگاه برسن. این میشه جلسه 10 کوچینگ ما که بعد از 10 جلسه و 11 ماه تونست خودش رو به اون جایی برسونه که ما تو 12 ماه می‌خواستیم ایشون رو برسونیم. یه مثال دیگه، یه کسی دیگه یکم ساده‌تره چون پروموشن فقط هدف اصلی بود، اما ببین لذتی که من از کارم میبره اینه، نه حالا $48,000 من میدن یا نمیدن یا کیک واسه من میخرن یا تو مجله عکس منو چاپ میکنن میگن ایشون خیلی کارش درسته. تنها معیار موفقیت من موفقیت مشتریامه و هرچی مشتری من موفق تر بشن من شادتر و خوشحالتر میشم. هرچی من شادتر و خوشحالتر بشم قابلیت و سوددهی من، ارزش دهی من واسه مشتریان بالاتر میره. مثل این داستان اینفینیتی میشه که میدی میگیری جفتتون تو اینا میتونین بالا برید. من دلیلی که دارم سرتم درد آوردم. نه بابا طولانی شد این بخش. نه بابا دلیلی که من دارم این سوال، نه من ساعتم اگه نگاه میکنم بخاطر اینکه تایم استودیو رو دارم نگاه میکنم، وگرنه من پادکستم تا 3 ساعت هم میره. من دلیل من آپشن کوچ داشتن گرفتم ولی کوچی که دوستش داشته باشم اما پیدا نکردم. یکی از دلیلش اینه که دقیقاً نمیدونم قراره چه اتفاقی بیفته. حالا حتی همین سوال جلسه 1 و 2 اینا هم که داره میگه میفهمم، متوجهم. مخصوصا من آدمیم که یه مقداری خیلی تنهایی باید زمان طی کنم. مثلا اتفاقا گفتم حالا چت جی پی تی یکی از سشنام همین دیشب بود. میدونی که یه مقداری نوستالژیک شده بودم، یه مقداری از این تغییری که داره دنیا میکنه اینطوری بودم که منم باید عوض شم. الان کل ظاهر کار کردن و بیزنس کردن و اینا دیگه شبیه قدیم نیست، اصلا کاملا قیافش خیلی داره عوض میشه. و هزار سوالی که برای خودت داری دیگه. یعنی مثلا من اینطورم که من رابطم مثل اینجوری بپرسم، من چه جلسه پرایوت ها خیلی
اگه داره پابلیکی داره پخش میشه جاج نکنید. کمپانی‌های بزرگ خب مثلا 1000 نفر، 10000 نفر، 5000 نفر، 3000 نفر. من همیشه چون معمولا توی استارتاپ بودم و معمولا حالا تو استارتاپ هر نفر it counts، یعنی خیلی برات مهمه. من خیلی از یه حدی که میگذره مثلا 3 4 5 نفر اول دیگه بشیم بزرگتر میشیم. مثلا کمپانی قبلیم که تو ایران داشتم تا 150 نفر هم شده بودیم، از یه حدی به بعد دیگه احساس میکنم از دستم در میره، کنترل نمیتونی بکنی. احساس کنم چیزایی که کوچ میخواد بهم بگه رو میفهمم، میدونم ماکرو کنترل نکن، رها کن، چقدر مگه میخوای دستت روش باشه. یعنی من اینجوری که خودم هم میتونم، یعنی من میتونم با یه بشم خودمو جامو با کوچم عوض کنم. یعنی اگه یه نفر دیگه میومد با من میگفت این مشکل رو من دارم، من میتونستم بهش بگم حواست باشه داری ماکرو منیج میکنی، تو که نمیتونی دنیا رو کنترل بکنی، هر کدوم از این آدما نقش خودشونو دارن، تو مگه از این میخوای که کره زمین رو عوض کنه؟ تو این آدم آوردی که همون یک کار رو انجام بده، همون کار رو اگه اکسپکت. یعنی بعضی وقتا میگم خودم میتونم با این بشن جامو عوض بکنم، ولی باز داره جواب سوال منو نمیده. و الان یه مقداری مثلا چالنجم احساس میکنم آدمای شبیه خودم بیشتر احتیاج دارم برای کار کردن. احساس میکنم 2 تا تیپ آدم داریم. یعنی این احساس میکنم نیست، این ابزرویشن همه. ولی چون نمیشه راجبش حرف زد و نمیشه راجبش گفتگو کرد، احساس میکنم مجبور میشه که واقعیتی که هست رو قبول کنی و اصلا حرف زدن راجبش فایده نره، چون واقعیتش که اون نیست. ولی مثلا من چیزی که الان دارم مشاهده میکنم و به خاطر اینکه بیشتر دوستام هم تیپ آدمایی که دیگه حالا تو روزمره باشون دارم سر کله میزنم فاوندر استایل معمولا اونایی که دوئرن، تایپ دوئری دارن، همه کار رو یه جوری خوب میتونن انجام بدن. میتونه سیلز کنه، میتونه دیزاین کنه اگه بخواد، میتونه کد بزنه اگه بخواد، هر کاری بخواد میتونه بکنه. و وقتی تو یه تیپ آدمایی داری که دورت همیشه اینطورین، بعد که شروع میکنی با آدمای مختلف که حالا ادعا اینه که من الان این کارو خیلی فوکس دارم انجام میدم، سالها وقتمو گذاشتم، 20 سال من دارم برنامه‌نویسی میکنم و اینا، و وقتی میبینی خیلی ولی باعث میشه که خیلی نتونی اون وقت با طرفی که داری صحبت میکنی فقط باید راجع به همون موضوع صحبت بکنی. و من کارم به عنوان من یکم سختمه برام که بگم من دارم یه سیستم میسازم، این تو پیچی، تو مهره‌ای. من یه مقداری خیلی احساس میکنم احتمالاً یکی از مشکلاتم هم همینه، خیلی بیشتر از این که بگم اوکی این سیستمه، من از سیستم بدم حتی شاید یه جوری احساس میکنم it's fixed، یه چیز فیکسه، بعد مهره رو بچینی. خب اینو که ای راحت‌تر میتونه انجام بده. واسه همین یه جوری من خوشحالم دنیا داره به این سمت میره. من همیشه یه مقداری ارکستریشن عمومی‌تر رو بیشتر دوست دارم. یعنی مثلا منظورم از این سوال چیه؟ من همین نمونهش همین پادکست، به جایی که سوالا فیکس بیایم ببینیم، من اصلا میخوام این آپشنالیتی توش وجود داشته باشه. شاید به خاطر اینکه اند گولم مشخص نیست. الان باز دارم بالا فکر می‌کنم جواب خودم دارم میدم. یعنی مثلا اینجوریه که خب اند گولت چیه، چرا سوال نمیپرسی؟ اینجوریه که خب اگه اند گول بذارم اون وقت اتفاقات جذابی که میتونه بیفته دیگه شاید نتونه خودش نشون. یعنی احساس کنم داری یه چیز جلوشو میگیری، محدود می‌کنی خودت. آره. آیا اینا چیزایی که تو باید با کوچ صحبت بکنی؟ 100%. یا این میشه تراپیست دیگه؟ نه ببین سوهیل جان، یه چیزی اول داستان گفتیم، میخوام برگردم به اونم می بود که شاید من خودم نمیدونم هدف خودم چیه. خب این خیلی مهمه. چرا؟ چون اگه برگردیم اون مثال ساده که من زدم، گفتم من جراح اون شونم و فقط اون نوع مشکل رو میتونم عمل کنم. خب اگه یه مشتری بیاد پیش من، یه جلسه اول به قول معروف یه ویزیت بگیره از مطب من، بیاد پیش من، وقتی خود اون فرد میدونه چیش باید عمل بشه، ببخشید من از کجا بدونم؟ خب پس این خیلی مهمه که هر کسی که میخواد با هر کوچی همکاری داشته باشه یا از اون کوچ کمک بگیره، حداقل کار اینه که تو چه زمینه‌ای، و نه تنها اون، یکم اگه میشه یه ذره دقیق تر که بگه مثلا اگه بخوام مثلا به اپورتونیتی این کیس نگاه بکنیم، 2-3 تا هدف دارم که من میخوام با کوچم روش کار بکنم. یکی اینی که من توی
هدف بندیم یه جوری ویگم، یه جوری خیلی اینی که 3 سال دیگه دقیقاً کجا میخوایم باشیم به عنوان سازمان و من خودم رو تو چه لولی میخوام ببینم 3 سال دیگه هنوز خیلی واضح نیست واسم. این یه دونه از اهداف منه. میخوام اینو شفافتر بکنم. میخوام یکم مثل خمیر، نمیدونم بچه داری یا تو بازی بچه‌ها کاروار داری یا نه، خمیر هست باش بازی میکنم، باورت نمیشه از یه خمیر چه شیپایی میشه در آورد. همه چیز میتونه با خمیر آدم بسازه. من میخوام اصلا بازی بکنم با کجم، میخوام 3 تا جلسه وقت بذارم این خمیر رو این مرمر بکنم، مشتش بزنم، لگد بزنم، خطکش بذارم روش، صافش کنم، کجش کنم، رنگش کنم، اینش کنم، اونش کنم، تا بعد ببینم اوکی من به چی میخوام دسترسی داشته باشم. این مثلا یه دونه اهداف منه. هدف دوم من چیه؟ اینی که در این حالی که تئوری داستان من میگیرم که وقتی سازمانی که من رئیسش هستم، مدیرش هستم، به یه سایزی میرسه، من باید یه چیزایی رو رها بکنم. من دیگه نمیتونم اون آچار فرانسوی باشم که اول داستان هستم، یکم کد میکنم، یکم فروش میکنم، یکم نمیدونم پروداکت میکنم، یکم نگوشیت میکنم، یکم سوپلایر سلکشن دارم، یکم اینم یکم اونم. من باید یه جوری خودم رو از اون بقول زیرزمین بکشم به پشت بون. خب این میشه مثلا هدف دوم من. و هدف سوم من اینه که من به یه accountability partner نیاز دارم، یه کسی که مثل همون پیتی که گفتی. خب ببین خودت گفتی خودمون هم میتونیم بشینیم کتابای مثلا ورکاوت رو بخونیم و بریم مثلا تو یوتیوب 4 تا چیز نگاه کنیم و 4 تا چیز تو تیک تاک و اینستاگرام به ایده بگیریم، بعد بریم خودمون شروع بکنیم کپی کردن. اما آیا چقدر شفافتر، واضحتر و مؤثرتر خواهد بود اگه من با یه بابایی برم قرارداد ببندم که این کار است، که به بدن من مثل یه مجسمه میکلانجلو نگاه میکنه، که اونجا مته رو میگه دستش رو چکا شروع میکنه تمام این بدن یه جوری با اون چیزی که من در نظر دارم واسه من با کمک خودم میسازم، اما زیر نظر و هدایت و به قول معروف گایدنس ایشون، که اون بدنی که من توی خاطرم دارم واسه خودم بسازم. اینجوری هم کوچ میتونه کمک بکنه. کوچ همیشه اینجوری نیست که شما بیان بگی خب من میخوام مثلا پروموشن بگیرم، من میخوام برم سی او دیجیکالا باشم، چجوری باید خودم نشون بدم تو بازار، که اونم خوبه ها، اونم بد نیست، اما بعضی وقتا هم میتونه بهره مند باشه که آدم خودش با کوچش یا کسی که این قابلیت رو داره بشینه رو اهداف خودش یکم کار بکنه و بعد از اینکه به اون نتیجه رسید که اهداف خودش چیه، اون موقع تصمیم بگیره که آیا همون کوچ به دردش میخوره یا نه. مثلا الان که واضح شد که شما مثلا باید بری مچ دستت عمل بکنی، خب معلومه که جراحی که رو شونه فوکوس داره میکنه به دردت نخواهد خورد. باید بری کسی رو بیاری که به درد اون کارت بخوره. بیشتر روی سافت اسکیلا یعنی تمرکز میشه. یعنی مثلا اگر یه سی او بخواد استراتژی شرکتش رو عوض کنه، کوچ پیدا نمیکنه که با هم دیگه بشینن در بیارن، ولی کمکش میکنه که بتونه این مسیر رو نویگیت بکنه. میتونه کوچی هم واسه خودش استخدام بکنه که کوچ باید بشه. خب دیگه دقیقاً کوچی باشه که توی اصلا استراتژی بک‌گراند داره. مثلا من یه همچین خانمی میشناسم اینجاست، توی سازمان موفق استراتژی تو به عنوان کنسالتنت کار کرده، الان شاخه کوچینگ رو گرفته و فقط کوچ میکنه و به ندرت کار دیگه انجام میده. یعنی بعض وقتا اون مدلیتی که من گفتم ادوایزری، منتورینگ، کوچینگ رو بغل هم میذارم، اونجوری با مشتریام کار میکنم، اونم بیشتر ادوایزریش خب از سابقه کاری خودشه. وقتی سازمان یا اون سی او یا چیف استراتژی آفیسری که میاره اینو توی ساختار سازمان میخواد از این کمک بگیره، با یه دیدگاهی هم به اون برای داستان داره نگاه میکنه که این واقعا میدونه چی داره میگه و فقط به عنوان مشاور نمیخواد با اون نگاه بکنه و حتی با کوچ میخواد به دیدگاه کوچینگ میخواد باش جلو بره. اما این به قول معروف بیمه عمر رو داره پشت ذهنش که این دقیقاً دنیای منو میگیره، دقیقاً میدونه که ما الان چرا نمیتونیم اکسیکیوشن استراتژی رو درست انجام بدیم. میخوام بریم توی اون زیر مجموعه داستان یکم کمک بگیریم، ببینیم چه چیزایی، چه نقاط کوری ما داریم به عنوان تاپ تیم که خودمون شاید هنوز آگاهی ازش نداشته که این کمک کنه ما اینا رو مثلا روش کار بکنیم. اونجوری هم میشه. میگم واسه هر دردی حداقل یه دارو و دوایی هست، اما واسه هر شانسی هم یه همیار و یه نیروی هستش. همیشه نظر در رابطه با اینکه AI این کارو به خوبی انجام خواهد داد، نظر چیه؟ حالا یعنی منظورم اینه که
اگینستشی فوریتشی یا مثلا اینطوری که اوکی اینم داره میشه ما هم چون همه ما رو الان یه جوری دستخوشه، یعنی فقط هم کار برهنه همه رو هر چی من ببینم من هر چی رو میبینم این چند وقت چون انقدر سرعتش سریعه که هر صبح که خواب پا میشی ما همه دست به دهنیم. بنابراین چه تفاوتایی بین AI کوچ و هیومن AI میبینی؟ این سوال از من خیلی میشه و من خودم اینجا هیچ ادعایی ندارم که اکسپرت AI هستم یا با هوش مصنوعی یه جوری رابطه خاصی دارم، اما خب به عنوان ابزار خودم ازشون دارم استفاده میکنم. با 3 تا بیشتر کار نمیکنم. یکیشون فیوریت من پرپلکسیتیه، چون که تمام سورس ها و تمام سایتیشن و اینا قشنگ واضح و شفاف از اول همیشه اینجوری بود. یاد باشه چت جی پی تی 1 سال پیش این کارا رو نمیکرد، همینجوری از خودش جواب میداد، بعد میگفتی خب حالا اصلا سورس اینا کجاست، بعد تازه میرفت مثلا یه چیزایی گیر می آورد. هالوسینیشن هم که بکنه که خدا دیگه بزرگه، به قول معروف یه چیزایی از خودش در میاد که آدم نمیدونه اصلا اینا واقعی نیست، وجود نداشته، این اتفاقا نیفتاده. با چت جی پی تی 4 ماه استف، با کوپایلت و با پرپلکسیتی، من با این 3 تا ابزار همیشه هم میکس و مچ میکنم، بعضی وقتا با این بعضی وقتا با اون، چون میخوام ببینم. به نظر من هر 3 تاشون هنوز توی یه لول هستن. حالا نمیدونم واقعیت داستان اینجوری که آیا کوپایلت واقعا از چت جی پی تی 4.0 استفاده میکنه یا نه نمیدونم، اما به نظرم یه جوری تو یه رده هستن هر 3 تاشون و مطمئنم که 60 تا AI جدید اومده تو بازار تو این 60 دقیقه آخری که داریم با هم صحبت میکنیم که من و تو هنوز تا حالا اسمشو نشنیدیم. پس برگردیم بریم به این داستان که چه قابلیتی از این چیزای سیستم‌های هوشمند میشه ازش استفاده کرد کمکی و چه قابلیتی اینا خودشون اتوماتیک به قول معروف انفرادی میتونن انجام بدن. یه چیزایی که به نظر من خیلی مهمه که هنوز هیچ گونه از این سیستم‌ها هنوز قابلیت اینا ندارن، اینه که دقیقاً توی جلسه گوش بکنن. به عنوان مثال الان شما داری با من کار میکنی و با کسی امثال من، یا داری با موبایلت جلو میری، اون چیزی که مشتری نمیگه چجوری این میخواد بگیره به شما جواب بده؟ خب توی جلسه کوچینگ وقتی ما میریم رو نقاط ضعف شما، میریم روی اون سایه شما، توی دارک ساید تریت های شما شروع میکنیم اینا رو باز کردن، روش صحبت کردن. وقتی من میبینم به یه جای حساسی رسیدیم، شما دیگه به تو چشم من نگاه نمیکنی، داری به در دیوار نگاه میکنی، یا یه حالتی داری که الان بهم داره نشون میده که شاید این بحثو الان ادامه ندیم بهتر باشه. اینا چیزا شاید خیلی ریزی باشه، اما چیزایی هست که هوشمند مصنوعی نمیتونه پیکاپ بکنه، که مشتری چه عکس العمل فیزیکال ایموشنالی داره از خودش نشون میده بدون که مطرح بشه بیانی، یا مشتری چه چیزایی رو داره اوید میکنه که شاید خیلی هم جالب باشه اگه بریم با اجازه مشتری اونجا رو یکم چراغ آور در بیاریم، یکم تو اون تاریکی نگاه بکنیم، بریم اونجا چه اتفاقاتی داره میفته، چه چیزی ریشه این چیزی که به عنوان مثال میخوام مثال بزنم، شما گفتی سوال جان که باعث میشه که نمیتونی رها کنی سازمانو و مدیریت تو، این به چی برمیگرده؟ آیا در زمان کودکی یا در زمان مدرسه یا در زمان دانشگاه یا پست اول یا دوم اتفاقی افتاده، فیدبکی شما گرفتی، خطکشی رو دستت خدا نکرده، یا برخوردی با کسی داشتی که مانع این شده که بتونی اون اعتماد و تو لولی که نیاز بهش هست و توی کنسپت تئوری میگیری به اون فرد بدی و اون قابلیت اون فرد بدی که خودش هم یه 4 تا اشتباه بکنه که به نتایجی برسه که شما هیچ وقت به اون نمیتونی منتقل بکنی. تو تمامیت این داستان اگه بخوام فکر بکنیم، به نظر من AI الان واسه کوچای تازه به کار و کوچایی که تو لول خیلی بیسیک هستن شاید آردی کار اونا رو داره با خوبی اونا با قیمت خیلی پایین تر انجام میده. اما وقتی میرسیم به اون داستانی که من همیشه شوخی میکنم، میگم ببینید من تا اینجا مو داشتم تا اینی که مدیر ارشد بشن الان بهم یه نگاهی بندازید، اینا سابقه کاریایی هست که AI نمیتونه هیچ وقت توی خودش داشته باشه. AI دسترس داره به تمام کتابایی که تو دنیا نوشته شده، به تمام گفتگوهایی که شده، همونجوری که خودت گفتی با تمام باعثایی که وجود داره. چیزی که برای من خیلی جالبه، حتی چیزای اقتصادی، من میگم مثلا اقتصاد رشدی 20 تا کشور مثلا فلان رو هم بده میده، من میدونم یه دونه عدد اشتباهه، میرم بهش میگم که اقتصاد رشدی آلمان اصلا این نیست، صفر مثلا 25%، میگه آره ببخشید اینه.
اون اعتماد منو خیلی میاره پایین توی همچین ابزاری. چرا؟ چون نمیدونم 19 تا دیگر رو من درست گفته یا نگفته. خب و این حالا یه مثال خیلی کوچولوئه، اما توی چیزای کلیدی و حساس اگه من ابزاری داشته باشم، ببخشید فکر کن شما الان من جلو شما نشستم یه جوری منگ دارم میزنم، دیشب نخوابیدم تا صبح پارتی کردم، رفتم صبحم دوباره مثلا یه غلطی دیگه کردم که نباید میکردم، الان اومدم تو جلسه با عنوان کوچ مثلا نشستم اینجا چشام داره رو هم میره. خب وقتی شما نمیتونی اعتماد بکنی به این کسی که میخوای باش جلو بری، اینم یه همچین حالتی داره. به نظر من هنوز روی ریلایبیلیتی، نمیدونم به فارسی کلمه ترجمه چجوری میشه، روی این خیلی هنوز جا داره که بهبود پیدا بکنه این داستان AI. تکیه کردن. بله قابل تکیه کردن و این یه دونه از موانع بزرگی که من میبینم که یه اکزیکیتیوی که یه دونه شانس داره واسه پروموشن بزرگ توی سازمانی که 18 سال بوده، تمامیت خودش نشون داده و میدونه ناچاره، 5 سال داره تو این پوزیشن گیر کرده، رئیس دوم جلو کلش گذاشتن و اون رئیسش هم هیچ باور نداره که از این لولی که ایشون هست یه لول بالاتر میتونه بره. این میدونه که با هیچ ابزار فنی به اون مرحله نخواهد رسید. 26 سال سابقه کاری تو سازمان‌های موفقی بین‌المللی و سابقه کاری تو HR و سابقه کاری به عنوان کوچ و تمامیت اینا رو هم میخواد که به قول معروف یه معجونی باشه که بتونه به این کمک بکنه که به اون یه دونه هدف بزرگش دسترسی داشته باشه. برای کانفلیکت ریزولو کردن هم میشه استفاده. یعنی مثلا فرض کن 2 نفر آدم با هم، مثلا 2 تا کوفاندر، 2 تا همکار با هم کانفلیکت دارن، تو رو به عنوان جدا هر کدومشون بگیرن نمیشه. اینا رو چجوری میشه حل کرد؟ این تیپ ببینید شما فکر کنین الان با همسرتون مثلا خدا نکرده مشکل دارین، آره. جفتتون برین یه وکیل طلاق بگیرین، نمیشه دیگه، چون شما مشکلتون با همه. خب بیشتر از این زاویه میپرسم که تو اگه بتونید از دو طرف مشکل رو ببینی، حرف دو طرف رو بشنوی، اون وقت شاید، چون این خب یکم این یه چیز دیگه. ببینیم وقتی من میگم 20 اثر کاری که من انجام میدم با کلیت تیمه، اون یک کالای دیگه است. من کوچ شما فقط نیستم یا کوچ اون یکی از دو تاپ تیم 10 نفر فقط با 2 نفر کار نمی‌کنم. تیم باشی. با تمامیت شما من کار میکنم و تمام این کانفلیکت هایی که دارین یا بعض وقتا با هم ندارین. یه دونه از چیزایی که توی سازمان سوئیسی من یاد گرفتم، هم برای تیم، هم شما رو بله انفرادی. بله. و وقتی من با یک نفر کار کنم هیچ وقت با اون تیم همزمان کار نمیکنم. چرا؟ چون شاید اون تیم اصلا با اون فرد مشکل داره و اون اعتماد به من نداره که من همون جوری که من با اون قرارداد بستم اون داره تامین میکنه منو به عنوان کوچ، بعد حالا کلی تیمش هم بیان اوپن اپ بکنم به من بگم من با ایشون مثلا اصلا اینو قبول نداریم، اصلا ایشون قابلیت مدیریت ارشدی نداره. پس این گزارش رو با آخر به منیجمنت میدی که آقا من اومدم میتونم گرفتم، مثلا شاید یکی از سجستشنات، یکی از پیشنهادات بود که این شخص باید از این کمپانی بره یا این کاری که تو باید عوض کنی. نه اینجوری هیچ وقت نمیشه. اما ببینید وقتی میگم ما تمامیت این تیمو میذاریم بغل هم سعی می‌کنی و به همه نشون میدیم هر کسی یه چیزی واسه ایمپروومنت داره. واقعیت داستانه. من هنوز این یه دونه از کوچا و منتوری که خود من شخصا باش کار کردم و ایشون منو تو سازمان خودش وارد کرده، یه بابایی به اسم دکتر مارشال گولدسمیت. ایشون یه ماه پیش 76 سالش شد و اعلام کرد به دنیا که دیگه از بیزنس کوچینگ خودش میخواد بازنشسته بکنه که واقعا هم وقتشه. این چند وقت پیش چیز خیلی جالبه به من گفتم مارشال بعضی وقتا با این لیدرهای خیلی امبیشس، بیش از حد آلفا، خیلی مثلا از خود راضی، این تیپا به تور ما میخورن دیگه. با یه همچین کسی داری مثلا صحبت میکنی توی کمیستری کانورسیشن، اولین جلسه برمیگردی میگه خودم من دقیقا نمیدونم مثلا روی چی میخوام کار میکنم، چی داری واسه گفتن واسه یه همچین کیسی؟ گفت ببین من بهشون میگم اگه سوژه‌ای واسه دیولپمنت کردن نداری، با یومیلیتی شروع کن. یومیلیتی چی میشه به فارسی؟ با خاکی بودن یا خاکی شدن یا همچین چیزی، نمیدونم دقیقاً معنیش چی میشه، اما انگلیسی و آلمانی معنیشو میدونم. خیلی چیز حرف بزرگیه ها. و این باور مارشاله که هنوز 48 ساله به عنوان کوچ کار کرده، هنوز یه دونه لیدر رو ندیده که ببینه این پرفکته،
عالیه، کامله، مثلا آیفون چه میدونم 16 پرو مکس، هیچ چیزی دیگه واسه بهبود این فرد نداره و این واقعیته که سال به سال یه آیفون جدید داره میاد با قابلیت بهتر، با دوربین بهتر، با سرعت کاری بهتر، با چه میدونم زماندهی باتری بالاتر و غیره و غیره. پس این یه داستانی میشه که اگه من واقعا دیدگاهم به خودم انقدر کدر شده که من فکر میکنم عالیم و هیچ چیزی دیگه واسه دیولپ کردن ندارم، شاید یه چیزی هست که اگه با همسر خودم یا با دوست خودم یا با پسر خودم یا با دختر خودم صحبت بکنم، خیلی راحت میارن کف دستم میذارن میگن فلانی اگه نمیدونی چی مخروجی میتونی کار کنی با این 3-4 تا چیز فلان استارتی بزن، بعدن دوباره اگه چیز خاصی بیا پیش من. عالی. نوید دمت گرم. امیدوارم که بشنم یکم بیشتر باید صحبت کنم. دوست دارم یه چند تا موردم برات مطرح بکنم. این کتاب Mastering Executive Transition، من اگه اینو بخونم چی ازش تیک اوی میکنم، چی ازش یاد میگیرم؟ 2-3 تا چیز. یکی اینه که توی اکزیکیتیو لیول با چه مشکلاتی معمولاً اون لیدرها دارن دست و پنجه نرم میکنن. دومین چیز اینه که بزرگترین اشتباهاتی که اینا میکنن چیه که میخوان به لول بالاتر برسن. پس یه پترنی رو توش پیدا کردی که میشه؟ بله، یه چپتر کامل 10 تا بزرگترین اشتباهاتی که من دیدم و ریسرچ کردم. و سومین چیزی که بخش اصلی کتابه اینه که آیا کسی که الان پروموشن بزرگه وقتی گرفت چجوری میتونه موفق از این پروموشن بیاد بالا و خودشو نه تنها حفظ بکنه بلکه خودشو به عنوان به قول معروف رکامند بکنه واسه پروموشن بزرگتر. گولت اینه که سالری آدما رو بری بالا. درآمد آدما رو بری بالا. فقط کمکه. اگه آدم بتونه بهبود پیدا بکنه همه اونای دیگه هم واسه خودش اتوماتیک درست میشه. یه چیزی که داشتم موقعی که داشتم راجبت میخوندم این بود که تو اعتقاد داری به همین داستان کوچینگ نیش. این نیشه منظور همینه، این استراتژیک نیشه، این دیولپمنت نیشه، این مثلا یه همچین چیزی. بله. نوید دمت گرم، مرسی از زمانی که گذاشتی، خیلی ازت یاد گرفتم. یه جایی خیلی ذهنم خودم رو تو فکر بودم وقتی حرف می‌زدی اینطوری که گره‌ای داشت از ذهن خود من باز می‌شد و امیدوارم که تو دبی زندگی می‌کنی. بله دبی زندگی می‌کنم، اما مدام من ایران میام، اروپا کار می‌کنم. با ایرانی هم کار می‌کنی؟ بله با انواع اقسام سازمان‌های مختلف در حال سهم کاری. عالی. بله. پس دمت هم گرم. ایشالله که منم دارم سعی می‌کنم موو کنم بیام دبی و اگر این اتفاق بیفته که ایشالله بیشتر هم دیگه رو ببینیم. حتما. خیلی ممنون. مرسی. مشتی از دمت گرم.